سلام و درود به همگی. توی این ویدیو قراره با هم یه سفری داشته باشیم به کره شمالی از چشمان و دوربین آقا مهدی که 2 ماه پیش رفته کره شمالی. کلی عکس و فیلم‌های خوب گرفته و قراره که راجع به سفر به کره شمالی که شاید تو ذهن خیلیاتون یه امر غیر ممکن بوده تا الان، شاید هم شنیده باشید که یه توریست آمریکایی تو سفر به کره شمالی دستگیر شده و بعداً از بین رفته. حالا دوباره یه فرصتی ایجاد شده و آقا مهدی تونسته یه سفر کنه به کره شمالی. میخوام بریم تجربیاتشو با هم دیگه بشنویم. Please, I have made the worst mistake of my life. ما رفتیم یه میدونی که خب خیلی معروفه، شاید توی عکس و فیلم اینا دیده باشین. مقصد بعدیمون مترو بود. رسیدیم به قسمت جذاب قضیه. اولین جایی که قرار بود بریم دیگه این بار واقعا مرقد امامشون بود. مهدی جون خودت اول معرفی کن. سلام، من مهدی هستم، دوستدار سفر زیاد میریم معمولا. یکی از تجربه‌های خاص اخیرمون سفر به کره شمالی بود و خیلی خوشحال میشم در موردش با هم صحبت بکنیم. امیدوارم خوشتون بیاد. بسیار عالی. ضمناً برای این ملاقات من از آمریکا پا شدم اومدم فرانکفورت و مهدی هم از برلین اومد اینجا فرانکفورت که اینجا با هم دیگه ملاقات کنیم. من وقتی فهمیدم که مهدی رفته کره شمالی انقدر برام جالب بود که دوست داشتم با هم دیگه این ویدیو رو درست کنیم. دوست نداشتم پای اینترنت با هم دیگه گپ بزنیم. دوست داشتم حضوری با هم دیگه بتونیم عمیقاً راجع بهش صحبت کنیم. خلاصه انقدر برام مهم بود که پا شدم 5-6 روزه اومدم فرانکفورت و آقا مهدی هم لطف کرده با ماشین از برلین کوبیده اومده اینجا و قراره که با هم دیگه این ویدیو رو برای شما تهیه کنیم. راجع به توریسم توی کره شمالی اولین نکته رو بگم. روز به روز سفر مهدی رو با هم دیگه راجع بهش صحبت می‌کنیم که شما هم بتونید توی این سفر شریک باشین و دقیقاً همون تجربه ها به شما هم القا بشه. اول از همه خواستم بگم که توریست توی کره شمالی وجود داشت قبل از کووید و اینجوری بود که مثلا گروه‌ها رو هماهنگ می‌کنن میبرن یه سری جاها رو نشونشون میدن. یکی از جای اصلی که در واقع توی تور بود پایتختش پیونگیانگ بود. دیگه یه سری از توریستا میرفتن، حالا معمولاً بیشتر هم چینی میرفتن قبل کووید. بعدش کووید که شد مرزا رو بستن و تا 2025 بازش نکردن. 5 سال کلا کشور منزوی ایزوله. البته کلا که منزوی و ایزوله هست ولی دیگه کلا خارجی هم نمیدیدن توی کشورشون تا همین اخیراً که تصمیم گرفتن دوباره یه سری توریست راه بدن. اول اومدن یکی از شهرهای مرزی با چین رو باز کردن به اسم راسون. واقعا بری اونجا خیلی چیز خاصی از کره نمیبینی، از کره شمالی. تجربه ناقصیه ولی خب با این حال خب اونایی که براشون جالب بود این چند سال نمیتونستن سفر کنن یه سریا پاشدن رفتن ولی بعد 2 هفته اونا هم بستن، گفتن نه تصمیممون عوض شد. همون یه دونه مقصدی هم که بود و بستن. ولی آقا مهدی و یه سری مسافر دیگه تونستن به بهونه جشنواره سالیانه ماراتونشون که بعد 5 سال دوباره داشت برگزار میشد برای دویدن توی ماراتون پاشدن رفتن و همین یه دونه فرصت بود. همین یه دونه فرصت بعد 5 سال که یه سری آدم بتونن برن پیونگیانگ پایتخت کره شمالی رو ببینن. مهدی هم جزء همون افرادی بود که تونست از این فرصت استفاده کنه. حالا میریم که روز به روز راجع به این سفر صحبت کنیم. فقط قبلش من یه سوال ازت داشتم، چون من خودم اصلا از طریق یکی از دوستام که توی توییتر پست مهدی رو دیده بود، گفتش که یه ایرانی رفته کره شمالی و خیلی وایرال شد و خیلی ها اومدن توی توییتر دارن تحسینش میکنن، خیلی هم اومدن دارن بد و بیرا میگن که نمیدونم سفید نمایی میکنین شماهایی که میرین اونجا، میرین پول میریزین تو جیب یه دولت ستمگر و اینا. خواستم اول ببینم که جوابت به اون افرادی که این صحبت ها رو میکنن چیه؟ ببین کلیتش خب تو بحث دیکتاتوری و یه حکومت بیرحم و بد بودن کره شمالی به نظرم کسی شکی نداره. نکتهش هم اینه که برای کسایی که سفر دوست دارن، برای خود من اینجوریه که هدفم اینه همه کشورهای دنیا رو ببینم. خب بعضیاش بالاخره کشورهای خوبی ان، بعضیاش کشورها خب شرایط شاید اقتصادی و سیاسی خوبی ندارن. از دید من اینجوریه که سفر لزوما حمایت از اون حکومت یا دولت نیست. شاید مثل کسیه که میره یه شهری، شاید بره از یه کلیسا و چه میدونم یه چیز مثلا لزوما به این معنی نیست اون فرد
مثلا مسیحیه یا با دید مذهبی رفته اونجا. برای منم اینجوریه. دوستایی هم که توریستی اومده بودن همه همینجوری بود، یعنی عمیقاً ناراحت بودن از اون شرایط، از اون سیستم شاید حاکم، ولی خب هدفشون دیدن اون بخش جامعه هستش. هر کشوری درستش تو شرایط فعلی شاید یه حکومت بدی اونجا هست، ولی خب یه فرهنگ و یه تاریخ و تمدن و موسیقی و چه میدونم غذای خیلی شاید هزاران سال تاریخ داره و اون بخشش مخصوصا برای خود منم خیلی موضوع جذابی بود، دوست داشتم از نزدیک ببینم و تجربه کنم. آره، حالا منم خودم نظر خودم رو بخوام در این زمینه بگم، درسته که بالاخره یه بخشی از این پول خواه ناخواه میرسه به سرمایه کشور و اینجوری میتونه مثلا یه پول اضافه‌ای هم داشته باشه که از طریق اون دوام خودش رو بیشتر تضمین کنه و به مردم خودش ستم کنه. از یه لحاظ دیگه بخواید بهش نگاه کنین، خب اونا که دارن کار خودشونو میکنن، این شرایط هست، همین که مردمش دیده میشن و همین که یه روایتی میکنی، یه آگاه سازی میکنی درباره اونجا، انگار که اون مردم نادیده گرفته نمیشن توی دنیا. واقعا من الان احساس میکنم یه سری کشورها که کم دیده میشن مردمش واقعا نادیده گرفته میشن، اصلا فراموش میشن از صحنه جهانی. این کمک میکنه که آگاه سازی بشه، مردم دوباره بفهمن که آقا این بیچاره هم هستن، هنوز دارن تو این شرایط زندگی میکنن. چهره واقعی مردم یکم بیشتر به دنیا میتونه نشون داده بشه. همونطور که خیلی از خارجی‌ها میان ایران و مردم ازشون استقبال میکنن، خیلی ذهنیت‌ها عوض میشه نسبت به ایرانی‌ها. در مورد افغانستان هم همین چیزا رو میشه گفت. در کل هم کسی که واقعا اهل گردشگری و جهانگردی باشه باید بدونه که کل زمین مال منه، کل زمین سرای منه. هیچ چیز سیاسی نمیتونه جلوی منو بگیره که من برم این جاها رو ببینم. یه بار زندگی میکنم و دوست دارم همه کشورها رو ببینم. برسیم به اصل مطلب. لطفاً بریم روز به روز که برای بیننده هم حالت ولاگ داشته باشه و خودم هم دوست دارم که تمام داستاناتو بشنوم. اول از همه از کجا وارد شدی؟ پرواز رفتی، قطار رفتی، چیکار کردی و شرایط ورود چجوری بود؟ یه توضیح کوچیک این که اصلا این پروسه از قبلش چجوری شروع شد. من همونجوری که خودت هم پیگیر بودی خیلی پیگیر سفر به یه سری کشورها بودم. کره شمالی هم جزو یکی از تاپاش بود، خیلی دوست داشتم که تو لیستم بود از مدت‌ها. دقیقاً مثل خودت اینترنت خیلی چک کردم، یه مدت دیدم که سفرینا محدود شده به خاطر بحث کرونا. کاری که کردم یه چند تا تور شرکت بین‌المللی هست، اینا اصلا توی خود کره اینا هم نیستن، یعنی شرکت‌های خارجی ان. یکیش که جزو معروف‌تریناست و بزرگتریناش فکر کنم دفتر مرکزیشون هم مثلا انگلیسه. اینا کشورهای خاص میبرن، کشورهایی که توریسم خیلی اونقدر قوی و بزرگ نیست. یه سیستم میل لیست داشتن، اینجا ثبت نام کردم چون خیلی برام سخت بود هر روز برم سایتشون چک کنم. بعد یه مدتی اوایل امسال میلادی یه ایمیلی برای من اومد که توریستی باز نشده، یه حالت محدودی، تقریبا حالت توریستی ولی به دلیل ماراتون میشه همچین سفری رو رفت. من مطمئن نبودم، خب چون نه ورزشکارم نه اینکه باهاشون صحبت کردم، گفتم آقا هر کسی میتونه بیاد. اونا گفتن اصلا هیچ محدودیتی نیست، نیاز نیست ورزشکار باشی، هر گروه سنی، هر شرایط مثلا حتی فیزیکی بتونی اون مسیر حتی مثلا مینیمم 5 کیلومتر رو بری. و غیر مستقیم گفتن که فقط اونجا باشی یعنی این دلیلیه که میتونی سفر بری. همه کارا، هماهنگی‌ها، بلیط‌ها، کلا پکیج کامل بود دیگه. کل پرواز و همه چی خود اینا انجام میدادن. 2-3 هفته شروع کردم یکم به دویدن و تمرین که فیزیکی حداقل بتونم، اون برام چون جذاب بود تو اون خیابونا بالاخره بین مردم آدم بتونه بره. بلیط سفر رو چند روز هتل چین رو خودم جدا گرفتم، رفتم اونجا. یه مقدارم هنوز مشخص نبود بشه یا نشه. اینا خودشون هم یکم اینجوری بودن که تا روز آخر با شک و تردید بودیم که ممکنه کنسل کنن یا ممکنه، چون اولین بار بود بعد 5-6 سال. حتی خود ماراتون هم ظاهرا برگزار نشده بود طی این 5 سال گذشته از ترس کرونا. روز آخرش، از روز صفر من بخوام شروع بکنم، روز آخرش اینجوری بود که ما یه روز یه هتلی اونجا آدرس داده بودن، رفتیم اونجا. جالبش هم برام این بود که هیچ جای هتل، حتی تو اون ورودی‌ها و اینا، هیچ اسمی از اینکه اصلا این سفر کجا هست، برنامه چیه، فقط یه جای نوشته بودن اگه درست یادم باشه PYP مثلا ماراتون، متوجه بشی کجاست. رفتیم اونجا، یه جلسه توجیهی اجباری بود قبل سفر، یه جلسه کوتاه در حد 1.5 ساعت. اینا مثلا توضیح میدادن قوانینش چیه، 7-8 تا چیزی که باید مواظب باشید، مثلا موقع عکاسی از جاهای نظامی عکس نگیرید، این مجسمه‌های رهبرهاشون عکس میگیرید کامل تو عکس بیفتن، بی احترامی نکنید، یه سری قوانین کلی که چه چیزایی ممنوع هست ببرید، کتاب مذهبی ممنوعه، یه سری نکات اینجوری رو گفتن. مبلغی که برای تور باقی مونده بود رو پرداخت کردیم و پاسپورت‌ها رو تحویل دادیم که ببرن سفارت برای ویزا. پروسه ویزاش هم مبلغ ویزا رو هم دوباره پرداخت کردیم. من با پاسپورت ایرانی پیگیری کردم، مبلغش هم یه مقدار کمتر بود. پاسپورت‌ها رو جمع کردم و گفتن به احتمال خیلی زیاد همون عصرش آماده است، میتونید بیاید بگیرید یا فردا صبحش بیاید فرودگاه همونجا پاسپورت بگیرید. کل گروهی که ما داشتیم میرفتیم تو اون روز تو کم 100 نفر بود. تا جایی که من میدونم همه 100 نفر هم ویزا دادن بهشون از تقریبا کلی کشورها و اینا، یعنی رو ویزا سختگیری عملا نیستش. تا اینجا روز صفر بود. بریم سراغ اینکه حالا چه جوری وارد کشور شدی. آره، روز اولش صبحش باز محل قرار فرودگاه پکن بود و اینکه تا اونجا باید خودت میرفتی، تور دیگه از اونجا عملا شروع میشد. من یکم زودتر رفتم فرودگاه و باز نکته جالبش این بود که تو اون
بوردا و تابلوها اینا هیچ اسمی از کره شمالی یا حتی اسم هواپیمایی نبود. من یک کمی برنامه رو گشتم، آخرش یکی از این تور لیدرها رو دیدم که اونجا هستش، چون شناختمش ازش پرسیدم، رفتم پیدا کردم. یه چند تا نکته جالب بود تو فرودگاه. یکی این بود که این شرکت توری که من باهاشون میرفتم کلی بسته‌بندی‌های بزرگ زیاد با خودشون داشتن و من برام جالب بود، پرسیدم، گفتن تقریبا ما همه چی رو داریم با خودمون میبریم. از چین مثلا خریده بودن، شاید در حد چه میدونم لیوان یه بار مصرف و یه سری شاید مثلا پتو و خلاصه هر چیزی که لازم داشتن تو این یه هفته رو داشتن میبردن با خودشون. یه نکته دیگه که برام خیلی جالب بود، اونجا من متوجه شدم یه چند نفر با یه تیپای لباسای عجیب غریب حالت رسمی و این پینای کره شمالی یه سری جعبه میارن بدون نوبت دارن اونجا بار تحویل میدن. اینم من برام جالب بود، پرسیدم، گفتن که خب به خاطر بحث تحریم آبونه یکی از اصلی ترین روش‌های انتقال وسایل، مخصوصا یه سری چیزای لوکس، عطر و تلویزیون و چیزای مثلا صوتی تصویری و اینجور چیزا رو همینجوری میان از چین و اینا، البته نه مردم عادیش. خلاصه ما چکین رو گرفتیم. باز تو ادامه اون مسیری که من میرفتم تا سمت گیت، به جز یکی دو تا جا اونم خیلی کوچیک زیاد اسمی از سعی می‌کردن کره شمالی ننویسن. هواپیماش هم برای من جالب بود، یه هواپیمای قدیمی بود. ظاهرا من حتی تو اینترنت چک کردم آخرین مدل از اون چیزی بود که اینا دارن، یه دونه فقط از اون داشتن کره شمالی، یه توپولوف مدل قدیمی بود. هواپیما رو رفتیم سوار شدیم. از همون اولش همه چی خیلی عجیب و متفاوت و یه مقدار با همراه با استرس و کلی حسای مختلف قاطی بود. حالا این حس خوشحالی نیست، یعنی میدونی، یعنی بعضی موقع‌ها وقتی تو یه زمان خیلی زیادی منتظر یه چیزی، مدت‌ها براش برنامه‌ریزی می‌کنی، حتی شاید یه چیز سختی باشه، مثلا می‌خوای بری یه کوهی، می‌خوای بری یه کویری، اون حس هیجانش حسیه که مدت‌ها منتظر اون بودی و الان داری انجامش میدی، یه حس خاصیه. دیگه سوار هواپیما شدیم و پروازمون نسبتاً کوتاه بود. مسیرش هم برای من جالب بود، چون که از پکن میتونست مستقیم بره ولی از داخل چین یه حالت نیم دایره رفت. اولین چیزی که به محض رسیدن به فرودگاه برای من خیلی جالب بود و یه جوری هم برام حالت تمثیل انگار خود شرایط کشورش بود، یه زمین سوخته سیاه رنگ بود. نمیدونم یه غیر یا مثلا چیز نفتی پاشیده بودن یا اینا رو آتیش زده بودن برای چی، اطراف کلا حالت سیاه بود. اولین چیزی که من دیدم و خب اون لحظه میگم کلی حسای مختلف با هم قاطیه، یه مقدار شاید حس ترس، هیجان. سالها شنیدی تو مدیا از مثلا کره شمالی، اولین لحظه‌ایه که خودت داری با چشم می‌بینی. چند تا سرباز و نیروی نظامی بودن توی ردیف، 5-6 نفر پشت سر هم با یه ریتم خیلی شدید مثلا محکم، حالتی که از انگار پاها رو می‌زدن زمین، مثلا میپریدن بالا با یه سرعت نسبتاً زیادی، یه مسیری رو داشتن میرفتن. من دقت کردم دیدم دوره ساختمون دارن میچرخن، هر 5 دقیقه از اون ور ساختمون میان دوباره میرن. مثلا برام عجیب بود داخل فرودگاه یه جای بسته، چرا باید همچین چیزی. از اونجا که پیاده شدیم فرودگاه خیلی تمیز بود، نسبتاً مثلا شیک و مدرن، کوچیک بود ولی خوب بود ساختمونش و اینا. و ما هم تنها پروازش بودیم. من حدسم این بود که تنها پرواز همون روزیم، یعنی یه روزی شاید یه دونه پرواز هست. اولا اینکه نیروی نظامی زیاد میدیدی که راهنماییت میکردن، مثلا اگه 4 تا صف بود دقیقاً کدوم صف بخوای وایسی هم بهت نشون میدادن. زمان اوج کرونا یه سری وای میستادن با اسپری و ماسک و اینا زده بودن، اسپری میزدن با یه دونه از این دماسنجای کوچیک لیزری دماها رو اندازه میگرفتن و دقیقاً قشنگ انگار تو هنوز فاز کرونا موندن. یه مرحله گشتن وسایلامونو، از اکسترین رد شدیم. اولین مرحله چک پاسپورت بود. یه آقای نسبتاً جوونی بود برای من، مدارکم رو دادم، پاسپورت و اینا. یه سری فرم توی هواپیما پر کرده بودیم، فکر کنم 3 تا بود، یه دونه برای مهاجرت، یه دونه برای گمرک چه چیزایی آوردی، یه مورد دیگه هم فکر کنم برای بحث کرونا و اینا بود. اون فرما رو نگاه کرد، آدرسی که من نوشته بودم آدرس آلمان بود. یه مقدار براش عجیب بود که چرا پاسپورت ایرانی دارم اونجا، محل زندگی زدم آلمان. بعد گفت این چرا اینجوری اینا، برای چی، چرا از ایران رفتی و یکم سوال پیچ کرد. آخرش مهر رو زد رو من از اون مرحله رد شدم. مرحله بعدش گشتن بود، همه رو میگشتن، اینجوری نبود که رندوم چک کنن. نفر جلوی من حدس می‌زنم یه آقای چینی بود، وسایلشو که داشتن نگاه می‌کردن، توی کیفش یه کتاب نسبتاً قطور، من حدس می‌زنم به زبون حالا یا چینی یا کره‌ای بود، دقیق متوجه نشدم از فاصله، ولی قشنگ قیافه اون آفیسر رفت تو هم. انگلیسی هم صحبت نمی‌کردن. هی اشاره کردین چیه، یه ورق زد، کتاب رو با خودش برد و یه چند دقیقه بعد اومد با یه سربازی این کیف و اینا رو همینجوری جمع کردن. ازش پرسید فلش مموری داری یا نه، اونم داشت، ازش گرفت با گوشیشو برداشت. یکی از چیزایی که هستش سری میگن آقا این مثلا اینو اعدامش میکنن، اینو زندانش میکنن. نه، اگه کتاب ممنوعه مثلا معمولی باشه، تهش اینه که ظاهرا اونجا عین جاهای دیگه میندازن، توی سطل آشغال اجازه مثلا بردن نداری. اگه مورد خاصی باشه، فرضاً مثلا بر علیه کره یا مثلا بحثای مذهبی و اینا احساس بکنن عمدی داشتی میبردی، تو شرایط خاص ممکنه که اجازه ورود به کشور ندن، پس بفرستن. یعنی آخرین اتفاق اینه. برای منم اینجوری بود، چمدونامو همه رو باز کرد. روی پاور بانک هم یکم حساس شد. من یه پاور بانکی داشتم که یکم شکلش فرق داشت و یه دونه
مبدل به یو اس بی به چند تا فلش کارت و مموری و اینا که اینو نگاه کرد متوجه نبود چیه، هی پرسید، یکم بهش توضیح دادم، آخرش گفتم پاور بانک فلان. خلاصه دیگه کاری نداشت. دوربینمو دید، یه نگاه کرد، دوربین دیجیتال بزرگ داشتم، همه جای چمدون عملاً یه نگاهی کرد، وسایل اینا رو برداشت چکی کرد. دیگه یهویی وسطش سری گفت حل ببند برو. که دیگه من از اونجا اومدم بیرون، دیگه تا اونجا اجازه عکاسی نبود، جزو اولین نفرایی بودم که اینو رد کردم، وارد سالن انتظار شدم. اسممو پرسید، سری از تو لیست اون تورگایدایی که با ما قرار بود بیان رو نشونمون داد. اینجوری بود که 5 نفر بودن، یه نفرشون عملاً تورگاید بود، یعنی واقعاً راهنما بود، توضیح میداد یه جاهایی. اون یکی‌ها بیشتر اینجوری بودن که همراهت بودن، یعنی صحبت نمی‌کردن. اینجوری نبود خیلی بخوان مثلا محدودت بکنن، ولی بیشتر اینجوری بودن که مواظب باشن چیکار داری می‌کنی، کجا داری میری، گم نشی، و احتمالاً هم این که مواظب بودن که مثلا یه سری کارهای ممنوعی که هستش رو انجام ندی. دیگه از اونجا سوار اتوبوسا شدیم، رفتیم هتل. تو مسیر هتل چه جوری بود؟ چیزی که میشنوم همیشه اینه که فقط آدما رو میبرن جاهایی که میخوان اونا ببینن، ولی خب وقتی با اتوبوس داری از شهر رد میشی دیگه یه چیزایی از واقعیت رو بالاخره آدم میبینه دیگه. این چیز خاصی دیدی به که نظرم یه چیز وسطیه. خیلی چیزا در مورد کره به نظرم هم درسته هم درست نیست. شاید مثلا مثل چه میدونم بحث اینه که تو ایران چیزای الکلی ممنوعه یا نه، هم هست قانونن هم نیست. خب خیلی ها میخورن، سخته یعنی گفتنش که هست یا نیست، هر دو تا شاید درسته. اینجوری نبود که یه جایی رو مثلا سن درست کرده باشن بگن آقا توریستا رو فقط ببریم اینجا رو ببینیم. من خیلی روی اینم دقت کردم، احساس میکنم یه بخشیش پروپاگاندا بود و بخشیش هم حس هر فردی که شهر شما هم شاید کسی بیاد دوست داری ببری یه جای قشنگش نشون بدی، پارک نشون بدی، یه ساختمان جدید. از توی اتوبوس که سوار شدیم تو مسیر اولین چیزایی که خب داشتیم می‌دیدیم تو زمینهای کشاورزی اینا که کار می‌کردن، قشنگ سیستم ابتدایی در حد 100 سال پیش بود، با یه مثلا گاوی با یه دونه مثلا چیز چوبی داشت، خیلی با سیستم ابتدایی داشت زمینو شخم می‌زد. این فقر رو، این شرایط رو می‌دیدی و کنارش خب یه بخشی از شهرم که سعی کرده بودن مدرن و بروز درست بکنن. چون فرودگاه هم بیرون شهره، اون اولین حسش جالب بود. از اون مسیر رد شدیم و یه سری این موارد رو دیدیم توی راه. بعد هتلش رو دیگه دیر رسیده بودیم، سریع رفتیم هتل. اولین چیزی که بود همه پاسپورت‌ها رو جمع می‌کنن. طی اون زمان پاسپورت‌ها دستشونه، چون هر جایی که بری پاسپورتینا لازمه و پروسه‌شون اینجوریه. و چکین هم من یه نگاهی کردم که این هم آدم چجوری میخوان چکین کنن. بعد خیلی راحت اون تور لیدره اون افراد از قبل کارت دستش بود، یه اتاقو بهت میداد، از لیست مشخص بود، این خیلی سریع دیگه پروسه اینی که بری با رسپشن صحبت بکنی نبود. اتاق رو هم اینجوری بود که معمولا 2 نفری بود، من دوست داشتم تنها باشم، اتاق تکی گرفته بودم. عصرش تو هتل یه دور خیلی کوتاهی زدم، اطرافو نگاه کردم و شام خوردیم. این شام و غذا اینا هم همه روی هتل رو همین پکیج بود. دیگه استراحت کردم برای روز بعد. روز بعدی صبح خیلی زود بیدار شدیم. معمولا برنامه‌ها مثلا اینجوری بود که 6 صبح اینا باید بیدار می‌شدی، صبحونه می‌رفتی. غذا اینا هم اشاره کردم تقریبا همش توی پلن بود، هیچ چیزی نبود که خودت بخوای سفارش بدی. چقدر کلا دادیم برای تور؟ مبلغ دقیقش الان یادم نیست، فکر کنم 2000 خورده یورو شد کل پکیج تورش، فقط اون بخش از چینش، بخش قبلش جدا. دیگه همه چی داخلش بود، پرواز، هتل، غذا، حمل و نقل یا بلیط اون جاهایی که می‌خواستیم بریم. بعد صبحونه راه افتادیم سمت اون مجسمه‌های معروف رهبرهاشون هست، مجسمه‌های برنزی، یکی از خب نمادهای خیلی معروف کره شمالی هم هست. محلی هستش که این مجسمه‌های برنزی بزرگ رهبرای کره شمالی هست. بچه‌ها دارن گل می‌خرن، البته اجباری نیست اگه کسی دوست داشته باشه. یه گروه از کره‌ای‌ها
گفتن اگه کسی دوست نداره پروسه رو توضیح دادن، میتونه تو ماشین بمونه، اجباری نیست که بیای این جا رو. مجسمه ها خیلی بزرگ اینا بود، پروسش اینجوری بود که نزدیک میشدی، اگه دوست داشتی میبردی یه گلی میذاشتی و ادای احترام میکردی و اونجا یه مقدار بودیم. بعد اون جایی که رفتیم، خب اینا از نظر مذهبی اکثرشون اعتقادی به مذهب و دین و اینا ندارن دیگه. اصلا مذهب ممنوعه توی کشور، نه؟ چیزی که خودشون گفتن، حالا من نمیدونم چقدر درسته یا نه، گفتن یه افرادی مسیحی و حتی یه سری کلیسای محدود، حتی اونایی که خارجینا هست، ولی ممنوعیتش اینجوری اجازه تبلیغ و بیشتر شدن ندارن. آها. و اکثریت مردمش دین ندارن. آره، یعنی یه جورایی عملاً ممنوع مذهب، بردن کتاب مذهبی و اینا خیلی روش حساسن. تو لیدر ما میگفت تنها موردی که بچهای ما مشکل خوردن این بود که چند نفر رفتن اونجا بحث تبلیغ دین و اینا خواستن انجام بدن که تو دردسر افتادن. روی این موضوع خیلی حساسن ظاهرا. دیدگاهی که خودشون دارن برای بحث زندگی، اعتقاد به باورهای نمیدونم خود فرد و ترکیبش با یه سری دیدگاه‌های کمونیستی و ایناست، بهش جوشه میگن. یه برج خیلی بلندی دارن، ما رو بردن دیدن اونجا و تو ورودیش هم جالب بود که از همه جای دنیا یه سری طرفداراشون یا افرادی که این اعتقاد رو دارن و مثلا حرکت‌های کمونیستی و چیزای مشابه یه سری سنگ نوشته فرستاده بودن، هر کسی هم تلاش می‌کرد اسم مال کشور خودش رو پیدا کنه. من نگاه کردم، خوشحال بودم، هیچ چیز فارسی و ایرانی نمی‌بینم که خب داخل رفتم دیدم یه چیز فارسی اونجا هم نوشتن، حالا نمیدونم از طرف کجا بود و کی فرستاده بود. رفتیم بالاش هم باز من یکی دو تا عکس گرفتم، ولی سریع اومدن گفتن که عکاسی از اینجا ممنوعه. حدس می‌زدم چون یه بخش زیادی از شهر اونجا دیده میشد. از اونجا اومدیم پایین، رفتیم یه بنای دیگه. برنامه خیلی فشرده بود، یعنی زمانه کمی داشتیم. اونجا هم یه بنای یادبود تشکیل ظاهرا حزبشون بود. در مورد اون مجسمه ها می‌خواستم اول سوال بپرسم. خود مردم کره شمالی رو دیدی بیان اونجا ادای احترام کنن؟ مثلا آره. تعدادشون چقدر بود و کلا چه حسی بهت دست میداد اونجا؟ احساس می‌کردی که واقعا انقدر برای مردم مقدسه و خودشون هم اعتقاد دارن به اینکه چقدر این رهبر اول دومشون براشون عین خدا ان، مقدسن؟ آره. چیزی که من دیدم احساس کردم این بود که کاملا یه چیز برنامه‌ریزی شده، کنترل شده است. تک و توک می‌دیدی ولی مشخص بود که از خانواده‌های خواستن، ولی اکثرا اینجوری بود که اتوبوس میومد، تمشون هم مثلا مشخص بود که حالا یا دارن درس میخونن یا سربازن، پیاده میشدن، یونیفرم‌های مشابه توی مثلا صف و اینا مرتب میرفتن داخل. نسبتا شلوغ بود، نه اونجوری که خیلی شلوغ باشه، ولی معادلش شاید یه جوری شبیه این مرقد امام و اینا که تو ایران ما داریم، مثلا با یه سیستمی بالاخره حمایتش میکنن. مردمش هم راستشو بخوای برای من خیلی سخته بگم که چون واقعا اون سیستمی که اونجا هست، اون فشار و سیستم دیکتاتوری که هستش، حتی کسی اون دیدگاه رو نداشته باشه هم شاید نتونه که اینو بیانش بکنه. برداشتم این بود یه بخشی از مردمش، مخصوصا اونایی که شاید وابسته بودن، واقعا اون حسو داشتن. با تور لیدرم من صحبت می‌کردم، اولین لیدرش صحبت می‌کرد سختیایی که داشته، وسطش برای من خیلی جالب بود که چشاش پر شد، یه لحظه بغض کرد، نتونه حرف بزنه، چند ثانیه وایساد و دوباره ادامه داد و برام جالب بود که چقدر عمیقاً یعنی باور داره. بقیه مردم رو گفتنش سخته، شاید اون سیستم برای بحث جایگاه و پیشرفتش داره یه همچین مثلا احترامی میذاره، همچین کاری میکنه، قلبی شاید باور نداره، شاید هم بعد چند دهه یه سیستم فوق‌العاده کنترل شده با شستشوی مغزی خیلی عجیب و قطع از همه دنیا، واقعا شاید یه بخش زیادی از مردمش، مخصوصا خب وقتی تحصیلات خوبی نیست، دسترسی به مدیا ندارن، شاید واقعا یه بخش زیادی از اون چیزا رو باور دارن. آره، خلاصه مورد بعدی که رفتیم که محل یادبود این تأسیس حزبشون بود. همه جا هم حرف از نماد و اون عددها رو اینا رو میگفتن. نمیدونم اینجا مثلا تعداد سنگایی که گذاشتن به تعداد روزایی که رهبر اولمون زندگی کرده، این متراژ این مثلا چه میدونم 57 سال تأسیس حزب بوده. هر جایی نگاه می‌کردی اون بنا اینا سعی کرده بودن که تمام این عددها رو اینا رو یه جوری بگنجونن تو اون نمادینش بکنن. بعد اونجا رفتیم یه جایی که میشد سوغاتی بخریم، یه جای کوچیکی بود، معمولا خیلی چیز خاصی نداشتن در حد چند تا نقاشی و کارت پستال و چیزای اینجوری. بعد اون رفتیم یه رستورانی داخل شهر غذا خوردیم، باز سلف سرویس بود، کیفیت غذاها معمولی و اوکی بود، ولی حسی که من داشتم این بود که تمام توانشون رو برای اینکه یه غذای خوب رو ارائه بدن رو انجام میدادن. شاید یه جاهای خیلی خوب اون چیزی که با استانداردهای مثلا جاهای دیگه شاید درست نشده بود، ولی واقعا حس می‌کردی که انگار حس من اینجوری بود که بعضی موقع میری یه جایی که شاید از نظر شرایط مالی
مثلا یه جاییه که خب ندارن کشششو، ولی شاید هر چیزی که در توان داره مثلا تنها مرغش رو میاره برای یه بخشی از مردمش همچین حسی داشته که واقعا خیلی تلاش میکردن. توی اون رستورانی که رفتین کره‌ای هم بود یا دیگه فقط برای اون مسافرات بازش کرده بود؟ نه کره‌ای نبود. یکی از شاید دلایلش این بود که تعداد ما زیاد بود، حدود 100 نفر بودیم، مثلا 5 تا اینا اتوبوس دیگه نمیدیدی محلی‌ها رو، اینا رو همه رو انگار رزرو می‌کردن از قبل، فقط گروه ما بودش. حالا تو ادامه یکی دو تا مورد بود که محلی‌ها بودن، ولی رستوران اکثرا همه اینجوری بودن که فقط گروه ما بود. بعد رستوران ما رفتیم یه میدونی که خب خیلی معروفه، شاید توی عکس و فیلم و اینا دیده باشین، یه میدونی هست که همه این رژه‌ها و اینا می‌خوان یه موشک جدید نشون بدن، اونجاست. اون میدون رو رفتیم تماشا کردیم. یه طرفش کتابخونه مرکزیه با کلی تابلوهای بزرگ پروپاگاندا و شعار، و اونجا فرصت داشتیم یکم دور بزنیم، نزدیک مثلا محلی‌ها بشیم، یکم عکس بگیریم. خب اینم میدون معروفیه که اکثر رژه‌های نظامی و صحبت‌های کیم جونگ اون اینجاست. بعد اونجا دوباره رفتیم یه جای دیگه بود که برای بحث همین سوغاتی و اینا بود، یه مقدار بزرگتر بود. یکی از نکات جالبش برای من این بود که کلی اسباب بازینه، تقریبا همه چی مرتبط با جنگ بود، موشک و تانک و تفنگ و چیزای اینجوری. Okay, everybody wins. بعد اون رفتیم یه جایی که یه حالت ورزشگاه یا یه مثلا محل ورزش محلی بود. یکی از اولین جاهایی بود که پر بود از محلی‌ها و حس اینو داشتی که محلی بودن واقعا، چون دقیقاً همون تیپ لباس و آدمایی بودن که تو خیابون می‌دیدی و اکثرا هم جوون بودن. چیز اصلیش بولینگ بود، ولی بیلیارد و یه سری ورزش‌های چیزای دیگه هم کنارش بود داشتن. اون راهنماهایی که داشتیم عملاً زیاد کاری نداشتن، رفته بودن یه گوشه، حالا پیش ما نبودن، میشد با محلی‌ها صحبت کرد. و نکته جالبش هم این بود که اکثرا میتونستن یه چیز خیلی معمولی انگلیسی صحبت بکنن و کنجکاو هم بودن که با ما صحبت بکنن. اونجا اولین جایی بود که مثلا شد من یه فرصتی داشتم با چند تاشون صحبت کنیم، یه گپی بزنیم. تو مدیا اینا این بخشش گفته نمیشه که محلی‌ها چه تفریحایی دارن، چیکار دارن میکنن. قطعاً برداشت شخصی خود من اینه که همه مردمش به این دسترسی ندارن، مخصوصا اونایی که خارج پیونگیانگ یا تو اون جایگاه اجتماعی نیستن. یعنی این نبود که همه مردمش همچین تفریحایی داشته باشن، ولی بالاخره یه بخشی از جامعهش به این چیزا دسترسی دارن. چیزی که متوجه شدم از سیستم کمونیستیشون اینه که حالا همه هم برابر نیستن. یعنی مثلا یه سری طبقه اجتماعی وجود داره بر اساس اینکه کارت مثلا چقدر اهمیت داشته باشه، برای اینکه حداقل یه انگیزه‌ای داشته باشن آدم‌ها که پیشرفت کنن. مثل سیستم کپیتالیستی نیست که دیگه سقف نداشته باشه و هی انگیزه‌ها بتونه ادامه پیدا کنه، ولی بازم اون طبقه ها هست. یه پزشک بتونه موقعیت اجتماعی بهتری داشته باشه از یه شغل معمولی تر. درسته یا نه؟ این کاملا بود. حسی که اونجا من داشتم خیلی شبیه حس پادگان بود. اون حس سلسله مراتبش خیلی موقع‌ها اون پیشرفته بر اساس لیاقت و توانایی و شایستگی فرد نبود. یعنی حس می‌کردی شاید بر اساس چاپلوسی و اون کسی که قبلا یه آشنایی داشته و میدونی کاملا سیستم اینجوری بود و اون بسته بودن رو کاملا حس می‌کردی که همه چی قفله. یعنی برای یه بخش خیلی زیادی از مردمش شاید توی سیستم خیلی بده، خیلی مثلا شرایط سختی به دنیا میاد و چند نسل اونجا زندگی میکنه، امکان تغییرش هم براش مهیا نیست، چون تو اون طبقه کارگریه و همونجا هم باید بمونه. ولی خب یه بخش مردمش هم اینجوری بود که فوق العاده آزادی‌های عجیب غریب، مثلا یه طبقه خاصی، خونه رایگان، ماشین رایگان، راننده، چه میدونم مثلا یه درمانگاه خوب، سیستم مهیا بود، ولی یه درصد خیلی کوچیکی از جامعه. یعنی اون نسبتش مثلا شاید بعضی کشورها چه میدونم مثلا 40
60 باشه. اینجا من حس می‌کردم شاید 5% به 95 بود. عمومی مردم توی شرایط خیلی سختی بودن و حس می‌کردی دست و پا میزنن با هر روشی یه مقدار جایگاهشون رو بهتر کنن و اون روشام بر اساس توانایی و فرضاً میگی پزشک مثلا اینجوری نبود. باید مثلا وفاداری به لیدر یکی از مثلا چیزایی بود که میتونست تو رو ببره جلو. من این موردم شنیدم که یه سیستم حالت جاسوسی خیلی عجیبی بینشون هست. یکی از این راهنماها میگفت که اینا خیلی مواظب همن. یکی یکم دست از پا خطا کنه نزدیکترین شاید دوستش، فامیلش، آشناش ریپورتش راهنما اینو میگفت. آره. ما یه سری راهنماهای تور خارجی هم داشتیم، محلی نبودن. خب اونا مواردی که میگفتن خب اونا خودشون موافق اون سیستم نبودن دیگه. آره 2-3 ساعت اونجا بودیم فکر کنم. بعد اونجا رفتیم یه رستوران دریایی، از نظر کیفیتش شاید بهترینی بود که رفتیم. کیفیت غذاشینا خوب بود، باز بوفه بود. بعد اون دیگه یه سری بچه‌ها خسته بودن، گفتن ما می‌خوایم بریم هتل، ولی گفتن ما می‌خوایم بریم یه بیر بار. برای من باز خیلی جالب بود که اونجا هم برم ببینم. توی منطقه‌ای از شهر بود که جدید داشتن می‌ساختن و اون جایی هم که بود اشاره کردن که خود رهبرشون مستقیم رو بحث ساخت و چیز نهاییش علاقه‌مند بوده، اومده حتی دیده اون بیر باره رو. ولی جزو مواردی بود که همون نکته‌ای که میگن یه سری چیزایی ساختن برای توریستا. من حسی نداشتم که از اون مورد زیاد باشه، جاهای دیگه هم باشه. بیشتر برای این بود که افراد خیلی خاص اون تو محلیا بودن، ولی از سبک لباس و اینجوری نبود که همون تیپو بیرون دیده باشی تو خیابون. قانونا شاید جلوش گرفته نمیشه، ولی اینجوری نبود که هر کسی بتونه بره اونجا. بعد حالا راجع به لباساشون گفتی، من قبلا شنیده بودم که همه باید توی کشور یک کلیپ نمیدونم قرمز رنگ چیه، علامت کمونیستی همه باید داشته باشن. آیا هنوز اونجوریه یا مردم عادی همینجوری تو خیابونا داشتن همچین چیزی رو لباساشون؟ خیلی من دیتیل دقیقش رو نمیدونم، ولی برام خودم جالب بود پرسیدم. اول اینکه همه نداشتن، یعنی یه سریا نبود. خب ماها خوب نمیدونستیم اون شکل و مفهومشون رو دیگه، شاید مثل درجه‌های نظامی که خیلی خوب نمیدونن مفهومش چیه. با یکی از تور لیدرهای محلی پرسیدیم، یه سری از اینا رو میتونی اصلا بخری، خودت هم بزنی. یه سریاشو ما پرسیدیم اینو کجا میشه خرید، به حالت شوخی گفت که باید اینو you should earn it، مثلا باید به دستش بیاری، نمیتونی بخریش. شاید مثلا شبیه اون درجه نظامی اینا یه چیزی بود که برای یه سری افراد اینو شاید میدادن. تیپ لباسا هم عکسای قدیمی ایرانو میبینی، زمان مثلا چند دهه قبل، یه تیپ کت و شلوار شاید خیلی ساده جنس مثلا خاص ضخیم و اینا. تیپ اکثرا اینجوری بود، فوق العاده ساده پوشیده. اون چیزایی هم که میگن، باز میگم دورو هم درسته هم نه. آره جین تا جایی که من میدونم ممنوعه، خود مردمش اجازه پوشیدن ندارن. توریستا اینا اوکی بود. خالکوبی ممنوعه، خود مردمش اجازه ندارن، باز توریستا اجازه دارن. ما از بچه‌ها بودن که کامل بدن خالکوبی بود و اوکی بود. لباس کوتاه برای آقایون و اینا یا مرسوم نیست یا ممنوعه. و تیپی که میبینی انگار مثلا زمان قدیم و اینا یه تیپ اداری بود که یه فرم خیلی ساده بدون هیچ مثلا چیز عجیب غریبی. آستین کوتاه نمیدیدی، چیز مثلا اینجوری که تیشرت و اینا. تو این جایی که ولی رفته بودیم برای بیر باره، اونجا چند تا از اون محلیات تیپاشون مثلا یه مقدار غربی تر بود. میدیدی مثلا آستین کوتاه پوشیده یا جکت تنشه به جای مثلا حالت کت و اینا. خب بعد یعنی اونا خودشون پروپاگاندا نبودن، اونا که مثلا یه سری آدم با تیپ‌های غربی گذاشته باشن اونجا که بگن از اینا هم داریم. ببین برداشت من بود قطعاً، یعنی کل این پروسه بخشیش یکی از اهدافشون به نظرم اینه که نشون بدن ما چقدر خوبیم، شرایطمون خوبه، این تحریما هم اصلا درد نداشت. حالا نمیدونم چقدر موفق بودن، ولی یه بخشیش هم اینجوری بود که وقتی ما اونجا هم نیستیم، من برداشتم اینه که اون سیستم اونجا برقرار بود و یه فرضاً شرایطی که برای افراد خاص اون جامعه درست کردن. فرضاً اون بیر باره اینجوری نبود ما برگردیم به خاطر مثلا چند تا توریست اونجا رو وا کنه بعدش دوباره ببنده. اونجاها بودن، ولی فرضاً من برداشتم این بود که مثلا بچه‌های یه سری افراد خیلی خاص نظامی و افراد خیلی مثلا قویشون میتونستن بیان اونجا وقت بگذرونن، برای عموم مردمش نبود. برداشت من این بود. ساعت 9 شب پیونگیانگ، کره شمالی. آخرین چیزی که فکر می‌کردم که انجام بدیم توی کره شمالی این بود که با راهنماهای محلی و خود مردم محلی با همدیگه بازی کنیم و آبجوی خوشمزه محلی بزنیم و یه شب عالی پیش هم داشته باشیم. یکی از چیزایی هم که من خیلی شنیده بودم این بود که
یه زمان خاصی حکومت نظامیه، بعد اون دیگه نمیتونی بری بیرون، همه جا رو میبندن. شنیده بودم که نمیدونم شلیک میکنن. به نظرم اینجوری نبود. حالا خود مردم شاید یه سری قوانین داشته باشه که سر یه ساعتی مثلا نیروی نظامی باید بره خونش، ولی ما تا ساعت فکر کنم 10 11 اینا شب اونجا بودیم و اومدیم بیرون. یه مسیری هم اینا هماهنگ کردن که اتوبوسا برن مثلا چند تا خیابون اونورتر وایسن که ما این خیابون رو پیاده بتونیم بریم. هوا خیلی عالی بود، هوای بهاری، یکم خنک. اولین چیزی که برای من خیلی جالب بود این بود که از چند تا اسپیکر و تلویزیون خیلی بزرگ چند تا چیز پروپاگاندا با موسیقی خیلی بلند پخش شد. 11 شب خیابون نورانی و مردم رو می‌دیدی که یه سری دارن میرن میان. یه مسیری رو پیاده برگشتیم که باز خیلی تجربه جالب، مخصوصا روز اولی که اومده بودی خیلی تجربه خاص و جالبی برای من بود. و تو مسیرم که برگشتیم حدود شاید نیم ساعت سر تو راه بودیم، چون اونجا یه بخش بیرون شهر بود. از بخش‌های مختلف شهر هم رد شدیم، بخش‌های فقیرترش، بخش‌های مثلا اونایی که خوب ساخته بودن. هنوز مردم رو می‌دیدی که دارن میرن میان با دوچرخه، ولی همه دارن میرن سمت خونه. همون چیز تیپیکالی که خب مردمش اجازه ماشین شخصی ندارن، حمل و نقل هم زیاد خوب نیست. اکثرا دوچرخه و پیاده می‌دیدی کنار خیابون تو تاریکی مست و تیپیکال این که روشنایی خیلی کمه. حالا ظاهرا زیر ساخت و اینا مشکل دارن، تولید برق، همه جا روشنایی برق و اینا نیستش. و میدیدی که کنار خیابون تو تاریکی محض مثلا میدیدی یه خانم تنهاست داره میره خونه و اینجوری نبود که سر یه ساعتی تموم بشه شهر رو ببندن. حالا این چیزی بود که من تو پیونگیان دیدم. خب شاید جاهای دیگه‌اش فکر نمی‌کنم جاهای دیگه‌اش هم مثلا منطقی نیست بیاد توی روستایی بگه آقا ساعت 10 برید بخوابید. ساعت تقریبا 10 شب، پیونگیانگ، کره شمالی. ولی در مورد ماشین گفتی، ماشین شخصی داشتن ممنوعه یا اینکه اون کسی که از قشر بالاتره نگه داره ماشین بخره؟ اصلا ماشین شخصی تو خیابون میدیدی؟ خیابونا شلوغ بود نبود؟ چجوری بود؟ ببین سیستم که کاملا کمونیستی خالصه. اون چیزی که من شنیدم چیزی به اسم مالکیت شخصی وجود نداره، حداقل برای اکثریت مردم. ماشین شخصی اون چیزی که اونا میگفتن اینه که اصلا وجود خارجی نداره. یعنی پلاک‌ها مثلا اینجوری بودن که پلاک دولتی، پلاک شرکتی، پلاک نظامی و یه سری پلاک هم ماشینای خارجی مثل اون سازمان‌های خارجی یا وزارتخونه‌ها. چیزی به اسم پلاک شخصی وجود نداشت که حتی یه نفر پولدار اونو داشته باشه. رنگاش مشخص بود. خب وقتی یه نفر خیلی پولدار بود، آره اونجا من حتی چند تا برندای بنز و تویوتا و ماشینای خیلی لوکس هم دیدم، ولی اینجوری بود که پلاک یا نظامی بودن یا شرکتی بودن. فرضاً اگه مثلا یه نفر در اون حد نفوذ داره، طبقه اجتماعی خاصیه، با یکی از این طریق نظامی یا دولتی یا شرکتی ماشین داره، راننده داره، میبرن میارنش. ولی اینی که شخص مال خودش خریده باشه نیست. یعنی مال انگار دولته، اینا میدن به این استفاده میکنه. یه جایی هم دستت با خطا کنه همونجوری ازش احتمالاً میگیرن. بعد خونه اینا هم همینه، خونه رایگانه. خونه اگه بشه بهش گفت خونه خیلی شیک و یه منطقه مثلا جدیدی بود که به یه سری افراد خاص همون مثلا اون جاهای خیلی خوب رو میدادن. ولی ماشینم خیلی کم بود. خیابونا مخصوصا خود پیونگیانگ خیلی معمولاً عریض و اکثرا خالی بدون ترافیک. جالب بود با کلی نیروی پلیس راهنمایی رانندگی که ترافیکی نبود ولی اونجا بودن که مثلا هیچ کاری هم نمی‌کردن، اولا فقط وایساده بودن، حتی زیر بارون هم اونجا منتظر بودن وای میستادن. اتوبوسایی که ما بودیم شرکتی بودن، یه شرکتی مثلا این تور رو داره انجام میده، اجازه داشت اون ماشینا رو داشته باشه. سیستم حمل و نقل عمومیش هم اتوبوس و مثلا قطار و اینا داشت و حتی 2 تا خط مترو. یه بخش خیلی زیادش فرسوده بود، یعنی فرسوده عجیب غریب. یعنی دقیقاً من حتی یه بخشش میرفتم خاطرات دهه 60 و اینا که آدم مثلا سوار اتوبوسای خیلی قدیمی بنز میشد، صندلی اینا دیگه وا رفته، انگار از تاریخ اونو برداشتی آوردی اونجا. اونجوری بود. یه چند تایی هم اتوبوسای جدید و معلوم بود که مثلا اضافه کردن، ولی بخش عمده‌اش اون ریلا رو نگاه می‌کردی، اتوبوسا رو یه سیستم فرسوده و اکثرا فوق‌العاده شلوغ، توش پر آدم بود، چون خب دیگه روش دیگه‌ای نبود دیگه اینا بخوان جابجاشن. تاکسی هم تک و توک می‌دیدی. من نمیدونم که کیا میتونستن سوارشن، قطعا به نظرم مردم عادیش نمیتونستن. شاید یه درصد خیلی بزرگی از مردمش یا پیاده بودن یا دوچرخه تو خیابون. حالا اون شب که گفتی مثلا از منطقه فقیر نشین تر و اینا هم عبور کردیم، فقیراش چجوری بودن؟ همچنان خوش لباس بودن و مثلا یه حداقلایی حس می‌کردی دارن، یا اینکه واقعا محسوس بود که تو شرایط خیلی بدی دارن زندگی میکنن؟ نه خیلی به نظرم محسوس و مشخص بود که شرایطشون سخته. تیپ لباسایی که مثلا میدیدی اینجوری بود که 5 سال بود، 10 سال بود، حتی شاید نشسته بود. خب این حسو داشتی، یعنی از حجم کار یه جاهایی از لباس انگار رفته بود یا کثیف بود و مثلا 2-3 تا شاید لباس رو هم پوشیده بودن که خب گرمشون شه، میدیدی وسط انگار با یه نخی مثلا اینو بسته. لباسا هم همه یه حالت جنس مثلا برزنت و اینا بود که خب راحت شبیه مثلا جین ولی پارچه‌ایش که راحت پاره اینا نشه. اما از سبک لباس و ظاهر و اینا واقعا احساس می‌کردی که خب شرایط مالی و زندگی خیلی جالبی ندارن.
روز بعدی هم که دیگه سیستم تقریبا همون بود. صبح خیلی زود بیدار می شدیم، هتل صبحونه خیلی سریع می خوردیم صبح زود. اولین جایی که قرار بود بریم موزه جنگ بود. یکی از جاهایی بود که فوق‌العاده عالی ساخته بودن، یعنی اگر چشاتو ببرن وسط اونجا باز بکنن به هیچ وجه نمیتونی حدس بزنی که اینجا کره شمالیه. بناهای فوق‌العاده موزه جنگ با کره جنوبی. آره، کلا موزه جنگشون بود، نه فقط کره جنوبی، ولی خب تقریبا یه بخش خیلی بزرگش کره جنوبی بود. جنگ با کره جنوبی. چون که ما اخیراً رفته بودیم کره جنوبی، توی ولاگ سئولمون موزه همین جنگ کره جنوبی شمالی و از سمت کره جنوبی نشون داده بودیم توی ویدیومون. حالا این دفعه قسمت کره شمالی شو بشنویم. اینجا هم اینجوری بود که از در که رفتیم خب یه سری یونیفرم مشخص داشتن. یونیفرما خیلیاش از دید ما همه نظامی هستند، ولی خود اینا داخلشون خیلی گروه بندی دارن. چطور تو خود ایران مثلا راهنما رانندگی داریم، سپاه داریم، بسیج داریم، هر کدوم لباساشون شاید ماها نگاه کنیم متوجه میشیم یه خارجی فرقاشو متوجه نشه. نیروی نظامی که معادل شاید مثلا سپاه ایران باشه اونجا، عکاسی و اینا کاملا ممنوع بود. حتی دربوناشون که عملا نیروی نظامی نبود، نیروی خدماتی بود، یونیفرم تنش بود. یعنی نگاه می‌کردی فکر می‌کردی نیروی نظامی ولی نبود. یا اونایی که راهنمای رانندگی وای می‌سادن کاملا تم نظامی بود، این راهنمای رانندگی ایران، ولی عکاسی ازشون آزاد بود. من حتی از اون راهنمای محلیمون که عملا رئیس همه اون چیزا بود پرسیدم، چند بارم پرسیدم، گفتم من از ایشون میتونم عکاسی بکنم؟ با یه حالت مثلا خنده گفت مثلا هیچ اهمیتی نداره، مثلا بگیر. برای هر گروهی یه نفر دو نفر مثلا راهنمای شماست. اولش یه بخش کوتاهی توضیح دادن از یه سری ادوات و ماشین هواپیمایی که اینا توی جنگ مثلا به غنیمت گرفتن و مونده. رفتیم یه کشتی رو دیدیم که اونم جالب بود. ظاهرا چند سال پیش یک کشتی آمریکایی و اینا باهاش درگیر شدن و کشتی رو با سرنشیناش کلا گرفتن. جالبم بود روی میزی توبه‌نامه همه این آمریکایی‌ها اونجا بوده. نیروهاشون ظاهرا پس دادن ولی کشتی رو نگه داشتن. اون رو رفتیم دیدیم و بعد اونجا رفتیم داخل ساختمون موزه جنگ جای اصلی که اینجا فیلم برداری و عکاسی ممنوع بود، ولی خیلی جالب بود. تو ورودیش عکس کیم جونگ اون بود، شاید 5-6 متر طلایی با نورپردازی خیلی بزرگ، یعنی یه چیز واقعا عجیب غریبی. اونجا داخلش ما چند تا بخش رو رد کردیم، رفتیم یکی از جاهایی که بودش ما نشستیم توی تلویزیون نسبتا بزرگی، 2 تا فیلم بود که به زبان انگلیسی چیزی که گفتن ما می‌خوایم با این فیلم جواب بدیم که جنگ کره رو کی شروع کرد. خب با چیز دیگه کار نداشتن و کاملا یه چیز یک طرفه‌ای رو از طرف خودشون داشتن مثلا چیز می‌کردن و دیدگاهشون اینه که اونجا یه کره‌ای بوده، سالها ژاپن اومده اینجا رو مستعمره کرده، رهبرشون حالت چریکی رفتن توی کوه‌ها و اینا با ژاپن جنگیدن. یه بخشیش خب تاریخ شاید درست بوده، ژاپنی‌ها آره خیلی اونجا جرم و جنایت کردن، خیلی مردمش رو مثلا با بی‌رحمی کارهای مختلف کردن. اینا شروع کردن به مبارزه. بعد که ژاپنی‌ها رفتن دیدگاهشون اینه که بعد جنگ جهانی آمریکا اومده بخش جنوبی کره رو گرفته، یه حکومت دست نشانده گذاشته. دیدگاهشون اینه که اونجا از ما گرفته شده، مال ماست و این جنگ کره هم اینجوری بوده که از دید اونها که آمریکا و طرفداراش تو کره جنوبی این جنگو شروع کردن، به ما تحمیل کردن، ما مجبور شدیم که بیایم دفاع کنیم. بخشای خیلی کمیش هم میکسی از حقایق تاریخ بوده که در مقایسه از کل حزم بمبی که از آلمان ریختن، یه بازی از اون بیشتر رو کره ریختن، یه چند تا از شهرهاش کلا محو شده. کاملا با دیده، ولی 99%ش پروپاگاندا و چیزی که از دید خودشون باور دارن بود. یه فیلم خیلی قدیمی هم بود، انگار 20 سال پیش اینا ساخته بودن. اونو دیدیم. چندین بخش موزه رو که شاید از دید اونها یا زمان نبود یا به ما مربوط نبود ازش رد شدیم، ولی سالن‌های خیلی بزرگ مشخص بود، اجازه ندادن بریم داخلشون. من موزه جنگ چند تا رفتم، بزرگترین و جالبترین و شاید خاص‌ترین جایی بود که من موزه جنگ رفتم. مخصوصا دکوراسیونش بعضی جا خیلی جالب بود. میرفتی تو مثلا اون جنگلایی که اینا چریکی اونجا چیز می‌کردن و سعی کرده بودن شبیه سازی کنن. اون تونلایی که میرفتی زیر زمین مثلا اونجا چجوری زندگی می‌کردن، انگار حس اونو داشتی که کندن داری از اون تونلا میری، مثلا اینجا زندگی می‌کردن، اینجا می‌خوابیدن، اینجا مبارزه می‌کردن داخل اون ساختمون خیلی بزرگ. و یه جایی رفتیم که یه تصویر فوق‌العاده بزرگی اون پشت بود، ولی برای اینکه اینو واقعی نشون بدن این وسط تا اون تصویر کلی چیزای طبیعی گذاشته بودن و طبیعی بود، مثلا خاک ریخته بودن، سنگر بود، حتی یه مثلا یه جیپی و انقدر بزرگ بود آورده بودن اونجا گذاشته بودن که مثلا آتش گرفته بود. یه جاهایی با این افکت سعی می‌کردن که حس یکی از جنگ‌های معروفشون که به پیروزی ختم شده بود اونجا نشون بدن. خلاصه برام جالب بود که یه جایی مثل کره شمالی با اون شرایط اقتصادی بعدش چقدر میتونه روی این پروپاگاندا و روی این بخش حفظ اون دیدگاه‌ها هزینه بکنه و اونقدر سیستم مثلا مردمش توی شرایط خیلی سختی دارن زندگی میکنن، شاید لباس و نون نداره، میای میبینی اونجا گرونترین گرانیتو گذاشته که موزه جنگشو مثلا بسازه. برای من اون تناقض خیلی عجیب و ناراحت کننده بود. درسته جای قشنگی بود، خوشگل ساخته بودن، ولی اون تناقض برای من اونجا یکم دردناک بود
که یکی تو خیابون گشنه است، اینجا همچین چیزی. مثل خودمون دیگه، هزینه که برای مرغدارا دقیقاً آره، ساختن مثلا فلان حرم فلان چیز کیلوها طلا جمع میشه، ولی خب مثلا خدا یه بخش زیادی از مردم تو شرایط خیلی محتاج همون شاید آموزش و غذا و زیرساخته. این بخشش برای من خیلی ناراحت کننده بود. چندین جا من خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم تو این سفر که خب جاهای دیگه آدم حس نمیکنه. خیلی دوست داشتم آدم بعضی موقع این چیزا رو ببینه و روایت بکنه. شاید اگه مردم بیشتر این چیزا رو بشنون شاید یه کمکی باشه. چطور بعضی موقع ها تو ایران ما انتظارمون اینه که چرا حمایت نمیشیم، چرا کشورهای دیگه از ما حرف نمیزنن، چرا مثلا فلان کشور غربی قدرتشو داره نمیاد از مردم. این بخششو به نظرم همون شرایط هست دیگه. یعنی من حس اینو دارم که ما هم همون مردم خارجیم برای اونها، یعنی شاید باید در موردشون بیشتر حرف بزنیم. اگه حتی خیلی ناچیز کمک کردم از دستش برمیاد، حتی در حد حرف زدن تبلیغ بتونه انجام بده. بعد موزه جنگ رفتیم کتابخونه مرکزیشون، بغل میدون رژه‌شون بود. تم هر جایی هم که میری یه تم انگار نظامی دارن. تو ورودیش خیلی جا متوجه نمیشی که آیا اینا مثلا سربازن یا فقط دربونن که لباس نظامی پوشیدن. رفتیم تو، یه خانمی بود که اونجا اومد راهنمای ما داخل اونجا رو نشون بده. حس و حالش جاهایش خیلی شبیه باز برای من مدرسه‌های پسرونه دهه 60 و اینا بود. رنگای لیمویی خسته، یه جاهای کریدورهای طولانی تاریک با یه لامپای مهتابی. حس و حال اینجوری داشت برام. خیلی بزرگ بود داخلش، کلی مجموعه مختلف داشتن. کتاباشو یه چند تا رفتیم چک کردیم. یه چند تا از کتاباش خیلی برام جالب بود، فوق‌العاده استفاده شده قدیمی، اکسلنت پروپاگاندا در مورد جنگ و اینا. کتابای دیگه هم داشتن، حتی گفتن در مورد زبان‌های دیگه هم اونجا مثلا هست. عربی دیدم، مثلا انگلیسی چند تا بود، ولی همه خیلی با دقت انتخاب شده. بخش‌های مختلفش رو توضیح دادن. اتاق مطالعه داشت و میگفت انقدر بزرگه که فقط کتابخونه نیست، حالت آموزشی نام دارن. کتاب هری پاتر دیدم، احتمالاً با مثلا سانسور و اینا نمیدونم، ولی یه سری کتابایی میخوام بگم مثلا غربی و اینا هم بود. افرادی که بودن اونجا خیلی کم بود، تک و توک میدیدی محلی‌ها دارن میخونن. اکثرا افراد مسن بودن که اونجا اومده بودن کتاب میخوندن. یه جایی رفتیم گفتم بخش موسیقی و هنر و ایناست و از ملل مختلف اینجا دارن و یه دونه حتی موسیقی آلمانی هم گذاشتن اونجا. ولی خیلی جالب بود که با نوار کاست‌های خیلی قدیمی و مثلا تلویزیون‌های لامپیای خیلی قدیمی، یعنی تکنولوژی خیلی دهه‌ها شاید عقب بود. اولین جایی هم بود که من این شانس رو داشتم که یه کامپیوتر از نزدیک دیدم و تونستم باهاش کار کنم. ظاهراً چند دهه عمر سیستم عاملش بود، به هیچ چی وصل نبود، آپدیتی نام نبود. برای گشتن کتاب و اینا اونجا ازش استفاده می‌کردم. از کتابخونه اومدیم بیرون، باز توی خیابونا اینا برای من خیلی جذاب بود، چون که تو خیابونا که وقتی می‌رفتیم هم مردم رو می‌تونستی ببینی، هم یه جاهایی مثلا فروشگاه‌های کوچیک رو من می‌دیدم، خیلی برام جذاب بود. از اونجا رفتیم یه جایی گفتن که پیتزا فروشیه و ظاهرا خیلی محبوب نیست. اون تو لیدر محلی ما که بود اون خانمه میگفت که تا همین چند سال پیش من یه چند بار امتحان کرده بودم، پیتزا دوست نداشتم ولی اخیراً بعضی موقع‌ها میخورم. ظاهرا خیلی محلی‌ها دوست ندارن. جالب بود که رستوراناشون سیستم فرهنگ غذاشون انگار اینجوریه که با چیزای کوچیک شروع میکنن میارن، اینجوری نیست یهویی همه غذا رو بیارن، یکم میخوری بعد دوباره یه چیزی میارن، یکم میخوری دوباره یه چیزی میارن. مقصد بعدیمون مترو بود. رسیدیم به قسمت جذاب قضیه. اینجا هم یکی از دقیقاً جاهایی بود که خیلی بچه‌ها براشون جذاب بود که مترو رو برن ببینن. آره در مورد این مترو هم خب خیلی حرف و حدیث من شنیده بودم تو اینترنت. یه سریا میگن که این اصلا مترو وجود خارجی نداره، کلا دو تا ایستگاه توریستا رو میبرن بین این دو تا رفت آمد کنن. یکی از عمیق ترین متروهای ظاهرا دنیاست، با سیستم اون موقع شوروی و اینا ساخته شده. واگناش حسی که برای من داشت حس دقیقاً واگنای برلین بود، حالا احتمالاً از آلمان شرقی اون موقع رفته. ورودیش هم اینجوری بود که هماهنگ کردن، حالا یه سیستم تیکتینگ خیلی عجیبی بود، پشت یه پنجره کوچیک و یه پرده یه خانمی نشسته بود، ولی ما تیکت اونجا هماهنگ کردن لازم نداشتیم. رفتیم داخلش، بچه‌ها خیلی کنجکاو بودن عکس و فیلم بگیرن. پله برقی که میرفت پایین نسبتاً خوشگل و تر و تمیز بود. از یه بخشش حتی یکی از جاهایی که برای من جالب بود چند ده متر دیده میشه که داره میره پایین، یه طرفش ماییم، توریستا همه دستشون دوربین و اینا، اون سمت محلیه دارن میان بالا، همه با یه کنجکاوی خیلی عجیبی دارن نگاه میکنن. رفتیم پایین. برداشت شخصی من، نمیخوام بگم که مثلا مطمئنم، اون چیزی که من احساس کردم این بود که کار میکنه، اینجوری نیست فقط دو تا ایستگاه باشه یا فقط برای توریستا باشه یا یه چیز صحنه سازی باشه، مردم محلیش هم استفاده میکنن. ما مثلا اونجا بودیم هر 5 دقیقه یه قطار از هر سکو میومد رد میشد، پر مردم محلی میرفتن میومدن. یکی از اینا رو هماهنگ کردن، یکی دو تا کوپه رو تقریبا خالی کردن که ما سوار شیم. تبلیغات عملاً وجود نداره.
توی هیچ جای شهر داخل مترو هیچ چیزی که یه برندی تبلیغ کرده باشن یا یه نوشته‌ای باشه عملاً نیست. فقط پروپاگاندا. فقط پروپاگانداست یا عکس رهبراست، یه موشک سمت آمریکا داره شلیک میشه یا یه نوشته، عکسای خیلی بزرگ از مثلا کارگرایی که دارن کار میکنن خوشحالن، رهبراشون، مجسمه رهبر یه گوشه‌ایه، هیچ چیز دیگه‌ای نمیدیدی. و داخل واگنش خب شبیه جاهای دیگه لامپ و اینا خیلی کم بود، داخل تونل که میشد قشنگ تاریک میشد یکم. دقیقاً حس حال یه شهری مثل برلین قطارهای قدیمیشو سوار شده باشی دقیقاً همون بود. مدلای خیلی قدیمیش که دستگیری وا میشد درا و اینا. یکی از آلمان شرقی مثلا. آره مال آلمان شرقی خیلی قدیمی چند دهه قبلش. ایستگاه بعدی دیگه بچه‌ها خیلی گفتن ما محلی اینا نگه داشتن. این چند تا از این راهنمای معلمون رفتن بیرون به این محله گفتن بیاد اینجا سوار شید. بعد منم خوش شانس بودم اونجایی که نشسته بودم کنارم خالی بود، یه خانم محلی اومد، یکم با هم صحبت کردیم با زبون ایما اشاره. به من مثلا با اشاره میگفت که میخوای بدوی برای ماراتون اومدی؟ من مثلا گفتم آره. یکم پرسید از کجایی، چیزای خیلی ساده سعی کردیم با هم صحبت بکنیم. ایرانی هم داشتین به جز تو؟ I come from Iran. یکی از بچه‌ها بود که از سمت پدری ایرانی بود ولی خب آمریکا به دنیا اومده بود، بزرگ شده بود، فارسی حرف نمی‌زد اصلا. اما اونجا چون بعد این جریانی که احتمالاً اشاره می‌کنی برای آمریکایی چند سال پیش مشکلی پیش اومده بود و اونجا زندانی بود و بعدش آزاد شد، فوت کرد. بعد اون سفر آمریکایی‌ها به کره شمالی ممنوعه. یه نکته راجع به همین بگم، اول ویدیو گفتم که یه آمریکایی توی همین سفر به کره شمالی از بین رفت. چیزی که من شنیدم قضیهش اینه که این پسره موقع خروج از کره شمالی تو فرودگاه رفتن دستگیرش کردن، بقیه گروه برگشتن، اونو اینجا نگه داشتن، بردنش بازداشتگاه، بعدش زندان و چند ماه اونجا بوده و همینجا که هست میره تو کما. حالا دلیلی که میگیرنش یه پوستری توی هتل بوده، پوستر مثلا پروپاگاندایی که حالا نمیدونم رهبری توش بوده یا هر چی بوده، رفته این پوستر رو کنده که یادگاری ببره و خب همچین چیزی قابل قبول نبوده از طرف کره شمالی و رفتن گرفتنش تو فرودگاه. حالا اینکه چرا رفته تو کما، خود پزشکای اینجا میگن که بیماری پیش زمینه‌ای داشته، بعدن تو کما میفرستنش آمریکا. پزشکای اونجا هم مطالعهش میکنن، میگن که هیچ اثری از ضرب و شتم روش نیست، مثل اینکه اکسیژن کم رسیده به مغزش و رفته تو کما. اونایی که شکنجه ها رو دیدن میگن که احتمالاً از این شکنجه هایی که مثلا سرو میکنن زیر آب و اینا بوده و ممکنه که به خاطر اون که هی سرو میبرن زیر آب میارن بیرون، میبرن زیر آب میارن بیرون، به تدریج این اکسیژن کم رسیده و حالا باعث شده که یهو اثر خودش رو نشون بده و بره تو کما. روایت‌ها خیلی مختلفه. من چیزی که بیشتر از همه روایت میشه رو و حدسایی که راجبش هست و گفتم بگم. وقتی میاد آمریکا دیگه تو کما از بین میره و بعد از اون دیگه آمریکا اجازه نمیده که با پاسپورت آمریکایی کسی بره به کره شمالی، هرچند که خود کره شمالی محدودیتی نداره. همون که گفتی پاسپورت‌ها رو میرن میدن و اینا، اونا مشکلی ندارن که تو با پاسپورت کره شمالی بری، ولی بعد که برمیگردی آمریکا ممکنه محاکمه بشی. Please, I have made the worst mistake of my life, but please, I never should have allowed myself to be allured by the United States administration to commit a crime in this country. البته خب تکنیکالی نمیشد چون که خب مستقیم که نمیشه اقدام کرد. اتفاقا همین آقایی که این اتفاق براش افتاده همین شرکت برده بوده. کره شمالی محدودیتی نداشت ولی این شرکت انجام نمیداد افرادی که پاسپورت آمریکایی داشتن. میگفت اگه پاسپورت آمریکایی، مالزی و کره جنوبی، تنها کشوری که کره شمالی ممنوع کرده خودش کره جنوبیه. گفتی با ایما و اشاره صحبت کردین، کسی اصلا نبود که بتونین یکم؟ چرا محلی‌ها بودن ولی خب تو دقیقاً فرض کن که داخل مثلا مترو داری یه مسیری رو میری 4 تا ایستگاه بعد میخوای پیاده شی و خیلی هم کنجکاوی اطرافو ببینی، چیزی از دست ندی. خیلی زمان اونجوری نبود که بتونی با کسی یه صحبت طولانی داشته باشی. ولی اتفاقا دیگه بعد 2-3 روزم با اون چیزای محلی هم تا یه حدی دوست شده بودیم. مثلا من با چند تاشون شایدم چون میدونستن از ایرانم و اینا رابطمون خوب بود. چندین موردم پیش میومد که من مثلا می‌خواستم میومدن ترجمه می‌کردن، با هم صحبت می‌کردیم. تو همین مترو هم چند تا پیش اومد که کمک کردن، ترجمه کردن، صحبت کردیم. ولی صحبت خیلی سطحی و در حد اهل کجایی، چیکار می‌کنی، خیلی خوشحال شدم و اینا، نمی‌شد خیلی عمیق بخوای باهاشون صحبت بکنیم. بعدش از اونجا اومدیم بیرون، اتوبوس‌ها اومده بودن اون ایستگاهی که ما رسیدیم اونجا سوار شدیم و رفتیم یه جایی که یه بنایی توی فرانسه هست مال پیروزیشونه، از اون ساختن و تلاش هم کردن که اندازش از اون یه مقدار بزرگتر باشه ولی ایده و ساخت بناش رو از اونجا گرفتن. رفتیم داخل اونجا، از یکی از این ستوناش آسانسور داشت میشد رفت بالا، بالاش خیلی جای خیلی بزرگی داشت و از بخش بالاش میشد اطراف شهر و اون ورزشگاهی که قرار بود ما شروع کنیم برای چیزو دید. یه مقدار اون تو میشد گشت و مثلا چیز کرد، اومدیم پایین دیگه. بعد اون قرار بود بریم یه جای رستوران، یکی از جاهایی بود که ما برنامه رو عوض کردیم. حالا اینم یه مقدار برای خود من از این جهت جذاب بود که خیلی‌ها میگن از قبل همه اینا ست شده هست، میدونن مثلا چیز
و خب عوض کردن این چجوری شد. یکی از بچه‌هایی که اونجا بود گفتش که همینجوری ما هوس چیز کیک و اینا کردیم، من میخوام همه بچه‌ها رو شما رو مهمون کنم. تور لیدر محلیمون یکم فکر کرد، گفت یه جایی هست ولی چون ما قبلا هماهنگ نکردیم نمیدونم بشه یا نه، من میتونم هماهنگ بکنم بپرسم. اونجا رو پرسیدن، رستوران رو ما کنسل کردیم اونجایی که قرار بود بریم و همه رفتیم اون حالت یک کافی شاپ توری بود. اونجا هم باز دوباره نمیدونم چرا ولی عکاسی ممنوع بود. اولین کسی که رفتم تو، من 2 تا عکس گرفتم، سری خانم اومد گفت لطفا عکس نگیرید. آره بعد از خود مجموعهش نمیشد، از منو اینا میشد عکس گرفت که اونم باز میگم چون از قبل شاید هماهنگ نشده بود، یه چند تا از نوشیدنینا مثلا یا شاید تعداد ما زیاد بود، یه چیزی 4 تا داشت، 30-40 نفر آدم اومده بودن، هر چی میگفت تمام شده، نداریم از این مثلا نیستش. من یه نوشیدنی سفارش دادم و یه دونه کیک و اینا، ولی جالب بود، محیط حالت کافی شاپ تور و یه چیز محلی بود. بعد اونم که دیگه خب فرداش قرار بود روز ماراتون باشه، یه مقدار زودتر ساعت فکر کنم 7-8 اینا دیگه تا دیر وقت بیرون نبودیم. برگشتیم باز تو بین همه اینا اون خیابونه برای من خیلی جذاب بود. روزهای اول اینجوری بود که یه رقابت خیلی سنگینی بین بچه‌ها بود که از این پنجره‌ای که بهترین ویو داره یا اون جلو بتونن وایسن عکس بگیرن. روزهای دیگه دوم سوم به بعد خیلی‌ها دیگه عکساشونو گرفته بودن یا دیگه خیلی جذاب نبود، ولی تا آخرین روز من نفر اون جلو کنار شاگرد راننده میشستم که عکس بگیرم، همه چی رو تماشا کنم. برای من خیلی جذاب بود خیابون، هنوز همه اون چیزا برای من خیلی تازگی داشت و دوست داشتم ببینم. تو خیابون دیدی که این خانومایی که من شنیدم وای میستن اینجوری به عنوان نقش چراغ راهنما دارن؟ آره بودن. تلاش کردم از چند تاشون عکس بگیرم، یکم سخت بود، یه جاهایی خب مثلا نور خوب نبود یا شیشه رفلکت داشت یا یه لحظه سریع رد می‌شدی. ولی اینم اشاره بکنم که رانندگی‌هاشون حداقل اون چند تا ماشینی که ما دیدم و توش بودیم خیلی متفاوت بود، یعنی فوق‌العاده بد جاهای رانندگی می‌کردن، انگار به هیچ قانونی اهمیت نمیدادن. و چیزی هم که یه مقدار ناراحت کننده و عجیب بود این بود که جون آدم‌ها انگار براشون مهم نبود. می‌دیدی اونجا نفر کج شده یا داره مثلا زمینو میشوره یا می‌خواد رد شه، مثلا اینجوری بود که میرفت یا یه جایی مثلا داره میپیچه، اتوبوسه مثلا تو خیابون نمی‌خواست وایسه، میرفت توی پیاده رو پارک بکنه. بعد از پیاده رو هم خب آدم دارن میان، ولی اینجوری بود که مثلا با سرعت 30 تا میرفت. مثلا من اینجوری بودم که الان میره زیر ماشین، مثلا اونجوری بود که فرار کنید دیگه اگه می‌خواید من بهتون نخورم مثلا. آره یعنی حس می‌کردی که خیلی ارزش و چیز خاصی به جون آدما قائل نیست. خود مردمش فرهنگ شرقی و اینا، سیستم مثلا ژاپن کره خیلی شبیهن، یعنی فوق العاده سیستم احترامو داشتن، یعنی احساس می‌کردی. ولی راننده هاش نمیدونم جریانش چی بود، خیلی سیستم حق به جانب، انگار از یه سیستمی که آقا من مثلا یه ماشین به این بزرگ برید کنار، یه چیز اینجوری بود که زیاد خوشایند نبودیم بخشش. شاید بحث تعلیماته، مثلا ماها وقتی میریم گواهینامه میگیریم، فرهنگی که مدام برامون تکرار میشه اینه که همیشه حق با عابر پیاده است، همیشه احترام بذارید، حق تقدم رو رعایت کنید. اونا که دیگه چیزی تو خیابونا نیست و احتمالاً آموزش چندانی هم ندارن برای این چیزا دیگه. طرف اصلا تو ذهنش نیست اصلا اینجوری. آره یه ترکیبی احتمالاً دقیقاً از این چیزای اینجوری بود. دیگه از اونجا رفتیم هتل، لباسای ماراتون رو بهمون داده بودن و یه شماره‌ای که یکیش هم یه چیپ کوچیکی پشتش داشت که ظاهرا سیستم استاندارد، چون اطلاعاتی ندارم خیلی حرفه‌ای نمیدونم، ولی یه چیزی داشت که از اونجایی که میری دور میزنی برمیگردی مطمئنشن تقلب نکردی، واقعا اونقدر دویدی. اینا رو زدیم و دیگه دوش گرفتیم، استراحت کردیم که روز بعد رو روز ماراتون بود بتونیم بریم. ماراتون واقعا همه 100 نفری که اومده بودن 20 چقدر ماراتون 46 کیلومتره 42 سیناست داره ظاهرا دقیق نمیدونم. خب همه دویدن. نه فقط در حد 3-4% با نیت واقعا ماراتون اومده بودن که شاید سنشون خیلی بالا بود یا شرایط فیزیکیشون اصلا برای ماراتون. تو لیدرمون بعضی موقع به شوخی میگفت که مثلا یادتون نره ما همه ورزشکار حرفه‌ایم، به شوخی یعنی تیپا رو نگاه میکرد خب هیچ کدوم به ورزشکار نمیخوردیم، اضافه وزن و جاهای دیگه هم همینه تا یه حد زیادی. ماراتون مثلا ماراتون برلین و اینا من یه مدت چیز میکردم، هر کسی با هر شرایطی، حتی تو برلین مثلا تو بری خیلی‌ها با ویلچر میان، خیلی‌ها با دوچرخه میان. دوچرخه منظور سیستمی که برای مثلا ویلچراست با معلولیت، یا خیلی‌ها میان میبینی سن خیلی زیادی داره. لزوما اینجوری نیستش که همه اون 40 بدویی. کره اینجوری بود که 5 کیلومتر داشت، 10 داشت، 20 داشت، 40 داشت و نمیدویدم اتفاق خاصی نمیافتاد دیگه. تاش اتوبوس میومد سوار میکرد، ولی همون حسی که یه بخشی از اون بودی خیلی به نظرم جذاب و خوب بود. نیازی هم به هیچ پیش زمینه‌ای نبود، یعنی اینی که بگن قبلا ورزشکار باید باشی، هر کسی بالای 10 زیر مثلا 90 100 میتونست با هر شرایطی بره شرکت بکنه. روز بعدش خیلی زود بیدار شدیم، صبحونه فکر کنم ساعت 5 اینا بود، چون که باید زود میرفتیم اونجا. دیگه سری صبحونه رو خوردیم و راه افتادیم رفتیم سمت استادیوم. رفتیم رسیدیم اونجا تو پارکینگ پارک کردیم، خیلی شلوغ بود، مردم محلی همه داشتن میرفتن توی سکوها بشینن. ما یه زمانی رو بیرون بودیم چون که باید آماده میشدیم و مثلا منظم میرفتیم داخل اون مجموعه. ورزشگاهش نسبتاً معروف و بزرگه، حتی یه مدتی ادعا میکردن از نظر تعداد افرادی که توش میتونه بشینه بزرگترینه تو دنیا. نمیدونم چقدر
واقعیت حدس خود من این بود که واقعی نیست. ورزشگاه‌های بزرگتر از اونم من دیدم ولی بزرگ بود نسبتاً ورزشگاه. توش خیلی شلوغ بود، صدا اینا قشنگ میومد. ما یه زمانی رو بیرون منتظر بودیم. یه فرصت خیلی جالب و خوبی بود برای من، مخصوصاً چون هوا خیلی مه گرفته بود. کلی نیروهای نظامی و نمیدونم با یونیفرم و مردم محلی بودن. یه فرصت خیلی خوبی بود که کار خاصی هم نداشتیم، فقط منتظر بودیم میشد عکس بگیری. با دوربین بزرگ رفتیم با دوربین بزرگ رفتم. آره اینم گفته بودن که نمیشه برد، من واقعا نمیدونستم. من گوپرو برده بودم، یه چیزی که برای لباسم بچسبونم، و این دوربینم برده بودم با گوشیم، چون هیچ ایده نداشتم راستش رو بخوای که چه جوری میشه و دوست داشتم بیشترین میزان چیز رو اینجا ثبت بکنم. ولی آخرش دیدم که زیاد کسی کاری نداره. یکی دو تا از بچه‌هام دوربینای کوچیک برداشتن، دیگه منم وسوسه شدم با همون دوربین بزرگ دویدم. چند ساعتی منتظر بودیم، دیگه باز شد، ما رفتیم داخل با سیستم این مسابقات و اینا هم که این نفر جلو بود، ما به عنوان مثلا اجازه خارجی پشتشون بودیم. حسش برای منی که شاید تو این جمع مسابقات این چنینی نبودم خیلی خاص‌تر و متفاوت‌تر بود. یه بخشش اینی که خب توی کره شمالی هستی، اون همه چیزای هیجان انگیز و حسای خاصی که یه محیط خیلی بسته و مثلا با اون تاریخچه میای. یه بخشیش هم اینی که خب بالاخره یه چیز ورزشی رو داری شرکت میکنی، چند هزار نفر اونجا دارن تشویقت میکنن. این بخشش هم برای من جذاب بود. رفتیم اون تو وسط وایسادیم، یه صحبت خیلی مثلا کوتاهی اومدن افتتاحیه انجام دادن، خیلی سریع وایسادیم رو اون خطی که باید میدویدیم. خود محلیاش هم بودن، ترکیبش تقریبا اینجوری بود که خارجی‌ها شاید 10-20% بودن، محلیاش هم بودن. یه بخشیش هم خیلی بچهای کوچیک و اینا بودن. جلوی ما یه گروه آوردن گذاشتن هم پشتمون. بعد دیگه آماده شدیم. چیزی هم که اولش جالب بود، لباسا رنگا فرق داشت. همون 2-3 دقیقه اول اونا همه محو شدن دیگه، ما نمیدیدیم. ماهایی که مثلا با لباس آبی و آماتور غیری چیز بودیم دیگه خیلی آروم یه کوچولو اولش دویدیم، ولی دیگه بعداً عملاً شد جا رفتن یکم مثلا سری. من یه مقدار زیادی وقت اونجا از دست دادم چون خیلی وایسادم با محلی‌ها، سعی کردم صحبت بکنم، عکس بگیرم. با محلی‌ها یعنی با دونده‌های محلی یا با مردم کنار خیابون وای میستادن؟ نه، دونده‌ها اینجوری بودن که براشون خیلی چیزه و حتی به ما سپردن که برای شما شاید فانه، برای اینا یه چیز حیثیتیه، یعنی شاید چندین سال برای این لحظه صبر کرده، شاید کریرشه، یعنی یه چیز مهمیه براش. گفتن سعی کنید راه اینا رو نبندید، جلوشون وای نستید عکس اینا بگیرید. با اونا نمیشد صحبت کرد. همون اولش اصلا دیگه ما ندیدیم، اینا رفتن چند دقیقه بعد مثلا وسطا میدیدیم دارن برمیگردن. یعنی اونا دونده همینجوری تفننی نداشتن؟ نه، اونا خود کره‌ای همشون، حتی بچه‌هاشون اینجوری بود که واقعا وسطا میدیدی از فرط دویدن حالشون بد شده، قشنگ یعنی خیلی جدیه. و سیستم یه مقدارم آموزش شاید شرقی، فشاری که از خانواده یا چیزای دیگه بود روشون، بچه‌ها احساس می‌کردی که واقعا رون مثلا لیمیتاشون دارن فشار میارن به خودشون. محلیایی که تماشا وایساده بودن کنار چیز رو میشد باهاشون صحبت کرد. اونا خیلی هاشون اتفاقا برخلاف شاید روزای دیگه خیلی هاشون بیشتر علاقه‌مند بودن، دست تکون میدادن، بعضیاشون صحبت می‌کردن، تشویق می‌کردن. چندین مورد مثلا من وایسادم باهاشون، مثلا یه سلام علیکی عکسی مثلا سعی کردم بگیرم. بچه‌ام خیلی وایسادن باهاشون. هم خوشرو و خندون بودن. اکثرا خیلی خوشرو و خندون بودن. آره، این خوشرویی و خنده اینایی که وایسادن تماشا چه انعکاسی داره برات از شرایط اجتماعیشون؟ ببین مردمش رو خیلی من دوست داشتم. یکی از چیزایی که برای خود من خیلی جذابه بحثای اجتماعی، فرهنگی، تاریخی و اون حس مردمش بود. چون از شرایط مشابهی مثلا یه سیستم بسته دیکتاتوری ایران خودمون داریم میایم، من احساس می‌کردم از دوستام اونایی که شاید اروپایی، آمریکایی بودن، عمیق‌تر انگار احساس همدردی می‌کردی و می‌فهمیدی یا برات جذاب بود بفهمی اینجا چه جوری داره کارا پیش میره. خیلی من دوست داشتم که حتی پشت اون لبخندا ببینم که چه حسیه واقعا، بتونم مثلا باهاشون یه ارتباطی بگیرم یا حتی مثلا یه مقدار عمیق‌شم ببینم چه جوریه. عین شاید شرایط ایران واقعا خیلی متفاوت بود این رنجش و خیلی فاصله داشت بینشون، ولی عموم چیزی که احساس می‌کردی مردمش چند دهه واقعا توی زمان فریز شدن. از همه چی، لباس پوشیدن، غذا خوردن، فرهنگشون، زبانشون، نمیدونم اخبار و دیتاشون از دنیا. یعنی صحبت اینا که میکنی هنوز تو فاز جنگ چند دهه قبلن،
اتفاقی که آمریکا مثلا افتاده، به اینترنت خوب دسترسی ندارن، مدیا ندارن، تلویزیونشون 2 تا 3 تا کانال پروپاگاندای محلی داره چیز میکنه. اینا چندین دهه تو این شرایط بودن از بچگی. به خاطر همون یه بخشی از مردمش شاید به خاطر این شرایط شستشوی مغزی حس می‌کردی که تو اون شرایطشون انگار خوشحالن، از اون شرایط زندگیش یا راضی‌ان، هیچی ندارن به ظاهر، یعنی از نظر زیرساخت، بهداشت، آموزش، نمیدونم امکانات تو شرایط واقعا خیلی سختی ان، ولی احساس می‌کردی که خوشحالن، زندگی بینشون در جریانه. یا شاید مثل یه بخشی از چیز ایران که اصلا طرفدار اون سیستمن، زندگیشون از اونجا داره میچرخه و خب طبیعی خوشحال باشن. یه بخش دیگه ای از مردمشون هم یه بخش خیلی بزرگشون اینجوری بود که احساس می‌کردی خب غم و سختی رو توی فیزیکی و ظاهری و حسی میفهمیدی که داره له میشه زیر اون مثلا فقر و شرایط سخت و نبود امکانات، ولی خب چه کاری از دستش برمیاد، یعنی دست و پا میزنه تو اون شرایط، شاید حتی از اون سیستم دل خوشی نداره، ولی وقتی میبینه تنها چیز نجاتش اینه که بیاد نشون بده به اون سیستم وفادار، خوشحاله، باعث تنها امیدش اینه که یه تیکه نونی به دست میاره، یا ترس از جونش میبینه که اگه دست از پا خطا کنه چه خروجی میتونه براش داشته باشه، جامعه رو یه دست میدیدی. قطعا پشتش چند تیکه بود، ولی اون چیزی که حس میکردی این بود که همه خوشحالن، خوشحالی که بعضی جاهاش مجبوریه. مثلا یه جاهای دیدی توی فرزند ژاپن و اینا حس میکنی که یه بخشی از سیستم دیکته شده ای هست که خوشحال باشن، خم و راست بشن، خیلی شاید از ته دل واقعا چیز نیست. من همچین حسی داشتم بعضی موقع و اولین باری بود که دیگه کنارمون اون راهنماها نبودن، میتونستی هر جای خواستی وایسی، با سرعت خودت بری جلو، باشون صحبت بکنی. وسطا دیدم که 1 ساعتم تقریبا تموم شده، من هنوز اونجایی که باید دور بزنم نرسیدم دیگه، سرعتمو خیلی زیاد کردم، سعی کردم بدوم، یه مقدار برام خیلی سخت بود برای کسی که خب مثلا حرفه‌ای نمیدوه و فعالیت فیزیکی خیلی زیاد نداره. تقریبا 2 کیلومتر دیگه مونده برسم. خیلی خلوته خیابان، از وقتم کم مونده، ولی خب بالاخره تمام کردم، برگشتم توی ورزشگاه، تمام کردم بالاخره. خیلی تجربه خاصه قشنگه. آخرش هم اینجوری بود که میومدی توی ورزشگاه یه 10 کیلومتر رفت. آره من 10 کیلومتر رفتم. اولش می‌خواستم کمتر برم چون می‌خواستم بیشتر زمان بذارم، ولی چون این میرفتی و دور می‌زدی و اگه 10 کیلومتر میرفتی یعنی عملاً تو شهر 5 کیلومتر میرفتی جلو و من دوست داشتم بیشترین زمان رو برم و از اون برم دوست داشتم که تموم کنم، اون مثلا مدالشو بگیرم، اون حس لحظه آخرشو داشته باشم. تو ذهنم بود شاید 20 برم، یه طرفه برم یا تا هر جایی که میتونم، ولی شهر رو بیشتر ببینم. اما بعدش همون 10 رو رفتم که بتونم برگردم توی ورزشگاه و زمان خوبی داشته باشم که عجله‌ای هم نشه اون وسط بخوام. خب چون ماراتون نمیگم برای من اصلا اولویت نبود دیگه، فقط اون فرصتش برام مهم بود. ولی خب توی زمان نسبتا خوبی هم مثلا برگشتم، نسبت به بقیه جزو مثلا اولیا بود رسیدم. داخل ورزشگاه یه دور می‌زدی، اونم برای منی که تجربه اینو نداشتم خیلی حس خاصی بود، اون سبک مثلا تشویق کردن و ایناشون. یه دور ورزشگاه رو می‌زدی و از اون خط رد می‌شدی، زمانت رو نگه می‌داشتن و سریع مثلا حول اینا که استراحت بکنی. 3-4 ساعتی منتظر می‌موندیم که بقیه ته زمانشون بیان برگردن. بچه‌ها خب خیلی خسته بودن، همه رفتن رو اون سکوها نشستن. برای من یه فرصت خیلی عالی بود که چون اون همراهام زیاد کنارمون نبود برم بین مردم. سریع اومدم بیرون، نزدیک شاید 1-1.5 ساعتی قشنگ دورم شدم این بار دیگه، چون عملاً باز بود دیگه، میتونستی بری. تا یه مسیر خیلی طولانی رفتم بین مردم، سعی کردم با چند تاشون صحبت بکنم. آخرش که برگشتم نزدیک چیز، نمیدونم یکی منو دیده بود یا مثلا یکی خبر داده بود، یکی از اون راهنماهای یکی از گروه‌های دیگه اومد پیشم که مثلا گم نشدید، ورزشگاه اونوره ها، چرا این سمتی اومدی؟ من یه جکت پوشیده بودم که اون لباس آبی مشخص نباشه، قاطی مردمشم، وگرنه باید اون مسیر میرفتی دیگه. اونم حالت دوستانه، نه اینکه مجبوری بگه برگرد. منم گفتم میام، اون رفت دیگه. برگشتم رفتم داخل استادیوم دیگه. بعدش اومدن جوایز رو دادن. جوایزم اینجوری بود که 2 تا گروه بودن، اون حرفه‌ای‌ها و اون آماتورا. آماتورا مثلا بخش خانوما جدا بود، خانومایی که خارجی بودن 3 تا چیز میدادن، 4 تا خانم بود، یکیش سفرش کنسل شده بود، یعنی هر 3 تاش اگه تموم می‌کردن جایزه می‌بردن. خیلی چیز رقابتی عجیب غریبی نبود میخوام بگم. مراسم اختتامیه و 조미뿅 조선민주주의인민공화국 앞으로 나오십시오.
In the women's marathon, the first place, Chun Soo-kyung from Democratic People's Republic of Korea. Second, Choi Il-kyung from Democratic People's Republic of Korea. Third place, Senator Jelaine Bulbula from Ethiopia. مدال‌ها دادن. بعدش دیگه بچه‌ها من خودم هم خیلی خسته شده بودیم. مثلا برای کسی که برنامه‌های روزهای قبلم فوق‌العاده فشرده بود، دیگه همه گفتن که آقا ما تمومیم، می‌خوایم بریم فقط هتل دوش بگیریم بخوابیم. ولی اینا گفتن که ما تو برنامه پارک آبی داریم، می‌خوایم بریم استخر و پارک آبی و که من گفتم میام، جزو معدود کسایی که دوست دارم، یعنی دارم تموم میشم ولی نمی‌خوام این فرصت از دست بدم. چند بار آدم مگه می‌خواد بیاد. حالا بعدش برنامه رو کنسل کردن، گفتن که اونجا جور نشد، اون پارک آبیه، می‌خوایم بریم باغ وحش اگه دوست دارین. جزو جاهایی که من معمولا نمیرم چون مثلا آدم خیلی جاها میره میبینه زیاد خب جذاب نیست، ولی خب باز من گفتم میام. رفتیم باغ وحش، شرایط نگهداریشون راستش رو بخوای خیلی مثلا جذاب و خوب نبود. زیر ساخت شرایطی که حیونا داشتن زندگی میکردن احساس میکردی، ولی خب یه مسیری هم نسبتا زیاد پیاده رفتیم. من خیلی خسته بودم ولی دوست داشتم ببینم باز همون تفریح محلیات چیه، وقتشون رو چجوری میگذرونن، فرصتی شاید داشته باشم با چند تاشون صحبت بکنم. اونجا هم خوب بود، یه دوری زدیم. یکی از چیزایی هم که من اونجا تست کردم و شنیده بودم قبلا از مدیا و اینا که این مغازه‌های کوچیکی که هستش فیکه، چیزای پلاستیکی میذارن، فقط توریستاست. اون چند روزه از چیزی که توی خیابونا دیده بودم برداشت خودم این بود که اینجوری نیست، فیک نیستن، خیلی محدودن، خیلی انتخاب توش کمه چیزایی که هستش، ولی واقعیه، یه چیزایی دارن میفروشن و مردم هم میخرن. اونجا یه موردی دیدم و چون کاملا این برنامه‌ریزی نشده بود، هم باغ وحشه هم یهویی رد شدیم دیدیم، کنارمون هم راهنما نبود. من به یکی از بچه‌ها گفتم من حواس بستنی کردم می‌خوری بریم بگیریم، اونم گفت آخه میشه، اینا گفتم میپرسین دیگه. ولی من دیگه رفتم به خانمه گفتم که من بستنی می‌خوام، بهش گفتم با یورو و اینا میتونم پرداخت بکنم یا نه، که اون گفت نه نمیشه. گفتم من باید اینو تست بکنم. وایسادم، اون تول لیدر اومدن گفتم اینجوری ما می‌خوایم بستنی بگیریم، من مبلغشو میدم ولی شما بگیرید برام. دیگه اونا گرفتن، پولش هم نگرفتن، ما رو مهمون کردن، بستنی گرفتیم. من اونجا وایسادم نفر اول چون برام جذاب بود ببینم اینا واقعیه، اون چیزی که میگن مثلا یخچالشو وا میکنه توش واقعا چیزی هست نیست. خیلی محدود انتخابا، مثلا 2 تا 3 تا بستنی داشت، 2 تا نوشیدنی، آب و 1 تا چیپس، مثلا همین. ولی مثلا 4 تا چیپس پشت سر هم چیده بود چون دیگه چیز دیگه‌ای نداشت. از اونجا برگشتیم. یکی از موقعیت‌های خیلی جذابی برای من بود که اونجا بیشترین فیلم و عکس رو از توی خیابونا تو این مسیر برگشتمون گرفتم. باغ وحش خیلی بیرون شهر بود و تو مسیر برگشتنی هم دیگه بچه‌ها فوق‌العاده خسته بودن. نور و اینا هم یه جوری شد که کلی فیلم‌های خیلی خوب از سطح شهر و اینا گرفتم. یه چند تا جا اینم اشاره بکنم که جالب بود. یکی از جاهایی که ممنوع بود فیلم برداری عکاسی، ساختمون و پروژه‌های عمرانی نیمه کاره بود. خب دلیلی که برای ما آوردن این بود که میگفتن که چون هنوز پرفکت نیست، ما دوست داریم یه جایی کامل و تموم شده باشه ازش عکس بگیریم یا به بقیه نشون بدیم، برای همون لطفاً عکس نگیرید. برداشت شخصی خود من این بود که عملاً یه بخش خیلی بزرگی از جامعه نیروی نظامی هستن، سربازان انگار. خب پروژه‌های عمرانیشون هم وقتی این سربازا حالتی که جنگ و اینا نیست چیکار کنن، بیکارن، حالت کارگر میفرستن به این پروژه‌های عمرانی. نوع کار اینا، لباساشون، ابزارهایی که استفاده میکنن انگار سالها قبله، لباس پوشیدناشون، تیپاشون هم ناراحت کننده است، هم زیاد صحنه‌های جالبی نیستش. برداشت من این بود که اینا نمیخوان ببینن نیروی نظامیشون با لباس یونیفرم تو اون شرایط دارن کار میکنن. این بخشو می‌خواستن سانسور بکنن. تو راه چند تا چیز اینجوری بود، برای منم خیلی جذاب بود. از یکی دو تاشم تونستم عکس بگیرم. یکی از نکاتی هم که خیلی زیاد میدیدی و جالب بود این بود که یه بخش زیادی از مردم یه کارهای خیلی ساده عبثی دارن انجام میدن، کاری که خیلی راحت میشه سریع‌ترش کرد. انگار شاید چون سیستم مثلا کمونیستی خب نونشو که میدن باید یه کاری هم بکنه، هیچ کار خاص دیگه‌ای هم نیست، نه تولیدی هست نه صنعتی هست. مثلا میبینی شاید از صبح یه مسیر 5 متری رو زمین فقط جارو میکنه، حس میکردی همه بی‌رمقن، انگار عجله‌ای نداره برسه یا کارشو تموم بکنه. خب شاید تموم بکنه یه کار دیگه بهش میدن. مثلا یه موردی که من دیدم خیلی عجیب بود، چند تا کامیونای خیلی قدیمی از یه جای زمین خاک می آوردن، گل بود، میومد تو بیرون از چرخاش تو آسفالت خاک میریخت. حدود 20 نفر شاید آدم بودن اونجا با یه سری علف و اینایی که کنده بودن، یه چوب بهش بسته بودن، یعنی جاروی درست حسابی هم نبود. تا این چیز رد میشد میمدن آروم آروم با یه مثلا سرعت خیلی کمی این گلا رو جارو میکردن، جمع میکردن، 10 دقیقه بعد ماشین بعدی رد میشد. تو اینجوری بودی که خب آقا وایسید روز تموم شه عصرش جمع کنید. اینم خیلی میدیدیم. از اون منطقه رد شدیم که یه بخشی از خیابون رو خونه‌های جدیده و یه سری افراد خیلی خاص جامعه اونجا به ما توضیح میدادن که مثلا یه خانمی هست خیلی معروفه، بعضی موقع موشک و اینا که پرتاب میکنن یه رهبرشون صحبت میکنه، میاد تو تلویزیون با اشک و احساسات خیلی عجیب غریب صحبت میکنه. تو مدیا شاید دیدی خیلی خانم معروفیه. به پاس خدماتش اینجا یه خونه بهش دادن
یه نکته جالبی هم برای من این بود که تعریفی که از خونه ها میکرد چقدر استانداردها میتونه متفاوت باشه. میگفت این خونه ها خیلی لوکس و حتی بعضیاشون 2 تا اتاق خواب داره و توشون حتی بعضیاشون نمیدونم از دهنش پرید یا چی، گفت فکر کنم گاز یا چیزی داره که کار میکنه. یعنی من حس اینو داشتم که شاید جاهای دیگه هست ولی کار نمیکنه و یه سری چیزایی که از دید ما شاید بیسیک خونه هست اون به عنوان آپشن‌های فوق لوکس داشت برای اون خونه ها اشاره میکرد که بعضی از اینا حتی تا 90 مترن. مثلا ما اینجوری بودیم که آقا خونه ما از 90 متر داره شروع میشه، یعنی چی تا 90 مترن؟ توشون نمیدونم سیستم رفاهی هست، آب گرم همیشه هست. خب چون مثلا هتل‌های اینا خیلیاش اینجوریان که حتی تو این پکیج‌های توری که تو میری بعضی از اینا اینجوریه که روزی 1 ساعت آب گرم و برق هست، بقیه زمانا نداری. مثلا حتی میخوای گوشیتو شارژ بکنی نیستش، حتی برای توریستا. از این خیابونه رد شدیم و دیگه خیلی آخر شب خسته بودم و رفتیم شام و دیگه بعد شام استراحت برای روز بعد. همه کسایی که اومدن برای ماراتون توی هتل بودن یا پکیج‌های مختلف بود مثلا؟ نه، همه توی هتل بودیم. این هتلش توی شهرکی بود که برای بخش ورزشی و اینا بود. 2 تا 3 تا هتل دارن که اینا میبرن. البته تو پکیج‌های حالت عادی توریستی که وقتی باز بود، هتل‌های ارزون و گرون آپشن‌های مختلف بود. هممون ما توی هتل بودیم. هتلش خیلی بزرگ بود، 30 طبقه بود. آپشنت اینجوری بود که اتاق مشترک می‌خوای یا تکی. و البته خانوما و آقایون هم جدا بودن. من اتاق تکی گفته بودم ولی دیگه انتخاب بیشتری به جز اون نبود. اون افرادی که با ما میگشتن توی طبقه اونجا میموندن و اون طبقه بود که ما اجازه نداشتیم بریم. یه نکته هم بگم، خود اونا هم افراد سلکت شده بودن کاملا که میتونستن با ما در ارتباط باشن و مثلا هر کسی نمیتونست. شرایط کاریشون هم راحت نبود. مثلا من یادم یکی از این روزا چند تاشون هم تقریبا حالت دوستی و اینا شده بودیم، مثلا چون میدونستن از ایرانیم و مثلا میپرسیدن. من حرفی نمیزدم، مطلقاً اکثرا گوش میدادم، ولی شاید فکر میکردم من به عنوان ایرانی باهاشون هم فکرم، مثلا مبارز آمریکاییم و مثلا شاید با من بیشتر راحت تر بودن. به یکیشون اشاره کردم که شام شروع شده بریم، با یه حالت مثلا انگار اینجوری که اجازه نداشتن بیان با ما چون شام سلف سرویس و مثلا بوفه بود و اینا. شاید مال اونها یه چیز خیلی محدوده، غذاهاشون معمولا جدا بود به جز 1-2 تا رستوران. خلاصه دیگه برگشتیم هتل و شب رو خوابیدیم برای روز بعد روز بعدش هم باز مثل بقیه روزا صبحونه سری شروع کردیم. اولین جایی که قرار بود بریم دیگه این بار واقعا مرقد امامشون بود. اون جایی که اون رهبر اولشون اونجا زندگی کرده. داستانش هم من خیلی سری بگم. اینا ظاهرا یه خانواده خیلی فقیری بودن. توانایی پدر و مادر رهبرشون اینی که زندگی مستقل داشته باشن نداشتن. اینا یه سری افراد پولداری بودن بیرون شهر پیونگیانگ. این خانواده به عنوان کارگر هیچی خودش نداره، میرن یه چند تا از قبری که اونجا این خانواده پولدار داشتن تمیز کنن، اونجا رو محافظت کنن، انگار خدمتکار اونجا باشن. اجازه اینو بدن که یه تیکه زمین به اینا بدن که اونجا بکارن، انگار یه بخشی از اون مثلا چیزا برای خودشون بردارن، نه اینی که مال خودشون باشه. اون خونه‌ای که اینا اونجا زندگی می‌کردن رو الان بازسازی کردن به عنوان یه مثلا مرقد امامشون، محل زیارت نه، محل بازدید شده، انگار دارن میرن. خونه رو ما رفتیم، هیچ حسی از اینی که خونه قدیمی اینا هست رو نداشتی. یعنی خونه به سبک قدیمی بود ولی فوق العاده بازسازی شده و تر و تمیز و رنگای مثلا جدید و اینا، با چند تا عکس پدر مادر رهبرا و عکس اجدادشون و اینا. 2 نفر خیلی جالب بود نیروی محافظ بودن اونجا و جالبم این بودیم محافظاشون یه چیزایش منو یاد شرایط ایران مینداخت. نیروی نظامی نبودن، انگار سیستم مثلا بسیج و اینا، میبینی لباس شخصی با یه تیپ خاصی، انگار رفته از یه جایی مثلا خیلی پرتی، کسی که کاملا ذوب شده در سیستم ایناست ولی از ظاهر و ایناش یه جایی مثلا روستایی خیلی کار میکرده، سیستمش قشنگ اینجوری بوده، انگار سلکتیو آورده اونجا لباس شخصی، لباسای خیلی ساده، قیافه مثلا جدی و اینجوری بود که انگار با یه حالت تهدیدی که نوع نگاهش نگاه میکردن اینا، یه مقدار جو سنگین داشت. یه سیستم عجیبی هم بود. اون جلو بودن، ما که نزدیک میشدیم با هر قدم ما اینا میرفتن عقب، آخرشون عقب وای میستادن. فوق العاده به ما سپرده بودن که اینجا باز خیلی مقدسه، رو اون سکوها به هیچ وجه نباید پا بذارید، به هیچ چیز نباید دست بزنید، نمیدونم یه چیزای اینجوری رو سپرده بودن. بعد اونجا رفتیم فدراسیون کاراته، گروه تیم ملیشون یا اینا اومدن یه سری کاراته و یه سری چیز میز گذاشتن، زدن شکستن.
یه نکته خیلی جالبه من اونجا بگم که خیلی شاید فکر می‌کردن این چیزایی که دارن میشکنن این چوبا و اینا الکیه. بعد چند تا از بچه‌های ما خب مثلا ورزشکار و سیستم اینجوری بودن. بعدش که تمام شد ما رفتیم اونجا میتونستیم باشون عکس بگیریم و یکی از بچه‌ها اومد، پسر آلمانی هم بود، خیلی تیپ ورزشکارینا بود، اینو بزنه بشکنه و نمیدونم با چه منطقی یکی از اینا رو با مشت محکم زد اینو بشکنه و دو تا از انگشتاش شکست. تنها موردی که ما اونجا تلفات داشتیم از اینجا هم جای خیلی بدی شکست. چینم من کمکش کردم چون دیگه نمیتونست چیزی بنویسه و اینا، با همون برگشتیم. آره دیگه الان نمیدونم چی شد ولی از جای خیلی بدم دقیقاً اینجاش انگشتاش دو تا شکست. ولی خودشون هم جی می‌زدن میشوندن. اون سنگه نشکست، فقط انگشتای این شکست. خود اونا میشکستن. چیز جالبی که من اونجا متوجه شدم این بود که عکسم گرفتم جای خونینا بود. یعنی اینا که خودشون هم زده بودن به اون چوبا و اینا یکم هم ناراحت کننده بود، مخصوصا شاید چون دیدن یه حجم زیادی توریست و اینا اومده، واقعا با جون دل اینا رو زدن شکوندن با سر و دست و اینا. رو زمین یه جاهایی من دیدم خون اینا ریخته. یکم ناراحت کننده بود که خب آقا با چه قیمتی آخه، چرا مثلا حالا همون حرکتای رزمی چیزش اوکی دیگه، حالا این شکوندن اینا مثلا با چوب میزدن چیزا اینا چوبا واقعی بود. من یه چند تاشو تست کردم و اینا واقعا چوب یا اون سنگا. از اونجا رفتیم شام، توی یه کشتی خیلی بزرگی بود که این کشتی که پارک میکنن. اونجا هم تجربه جالبی بود چون که موسیقی لایو داشتن و یه چند تا اومدن یه سری از این کارهای مشروب و اینا هم میزنن و سیستم اینجوری داشتن، رقصیدن و محلی خوندن.
غذای دریایی بود. یکی از غذاهای خیلی معروفشون این سوپ سردی که دارن خیلی معروفه، اون آوردن. اوکی بود. به عنوان شاید عموم یه ایرانی شاید خیلی اصلا نتونه امتحان بکنه. مزه خیلی غلیظ ماهی میداد، فوق العاده تند بود و یه غذایی که شاید اصلا نپسندن که یعنی چی، انگار مثلا سوپی و صبح درست کردی مونده یخ زده، روغن ایناش کاملا یخ زده. من دوست داشتم. از اونجا رفتیم بیرون شهر. اینجا تجربه جالبی بود برای من چون که یه بخش زیادی از زمانمون ما داخل شهر بودیم، ولی این بار نزدیک شاید یه ساعت اینا توی اتوبانا رفتیم و این فرصت بود که جاهای بیرون شهر، روستاها اینا رو هم بتونیم ببینیم. جایی که رفتیم یه گلخونه‌ای راه انداختن، یه جای خیلی بزرگ بود برای بخش سیستم مکانیزه کاشت گل و اینا. از اونجا رفتیم یه فروشگاهی، گفتم که پول اجازه نداشتیم داشته باشیم. این فروشگاه تنها جایی بود که موقع ورودش شبیه مثلا مال خیلی کوچیک بود. موقع ورودش دم در میتونستی یورو و یوان و اینا رو چنج بکنی به پول محلیشون، بری خرید بکنی، وقتی برمیگردی دوباره بدی و پولتو چنج بکنی. اون تو فقط میتونستی اجازه داشتی. من اینجا چنج کردم، رفتم یه چیز خیلی کمی هم خریدم. به ما گفتن که بردن این پول ممنوعه خارج کشور، ولی اون تولیدرای خارجیمون گفتن که کسی چک نمیکنه. یواش گفتن که اگه مثلا نمیخواستن هم چیزی بگن که بعدا قانونی نه براشون چیز بشه، ولی به شوخی میگفتن که اگه یادتون بره بمونه تو کیفتون، نهایتش این میشه که اون ازتون میگیرن. اتفاق خاصی، یعنی یه جوری غیر مستقیم میگفت که اگه دوست دارین میتونین با خودتون ببرین. اومدنی منم یادم رفت یه بخشی از پولمون تو جیبم. نداری ان شاء الله؟ چرا یه بخشیشو دارم. الان اینجا ندارم. نه گذاشتی تو. آره. قابش گرفتی. آره. اونجا هم تجربه جالبی بود چون که باز این راهنماهای ما نیومدن اصلا تو، بیرون تو ماشین بودن و اون تو هم کلی محلی و اینا بودن. من رفتم مثلا محلی این بستنی سفارش دادم، مزایاش خیلی متفاوت چیز بود. با محلی‌ها میتونستی خرید بکنی از اون سوپرمارکت. چیزی بود که خیلی جاها به نظرم باز نبود، ولی باز تک و توک توی مثلا پیونگیانگ بود. بعدش دوباره داخل شهر یه دور زدیم، از اون هتل خیلی معروف هرمی شکلش خیلی نزدیکش رفتیم و نورپردازی داشت، تونستیم عکس بگیریم و دیگه آخر شبش برگشتیم هتل. روز بعدش دیگه روز آخر بود که قرار بود دیگه حرکت کنیم راه بیفتیم. پیتزا سفارش دادیم، داریم میبریم هتل بخوریم به جای شام بیرون. بعد روز آخرش هم خیلی روز دیگه کوتاه و فشرده‌ای بود. عملاً خیلی جای خاصی نرفتیم. یه سری کارهای مثلا آخرمون انجام دادیم و یه سری فرمینا بود و پر کردیم و رفتیم فرودگاه و از اونجا پروازمون برگشت به پکن. آپشن قطار ولی نبود برای ما. نه آپشن قطار ما نداشتیم. بعضی از این سفرهایی که میبرن از چین و اینا میشه آپشن قطار هم داری، طولانی‌تر مسیرش، ولی این مورد خاص نداشت. حالت توریستی عادی اگر احتمالاً چند ماه دیگه باز میشه، اونا یه سری پکیجایی که من قبلا پیگیر بودم حتی 2 هفته میتونستی بری با قطار چند تا شهر دیگه و حتی چند تا طبیعت و کوه اینا رو هم میبردن. هم گروهی میتونی بری، مثلا توی گروه 20 نفره، هم انتخاب تنهایی میتونی بری. تنهایی یه دونه گاید دارید فقط با یه ماشین راننده، اینا همیشه باهاتن، ولی دیگه با سرعت خودته، هر جا دوست داشتی میتونی بری با اینا، میتونی برنامه‌ت حتی کم و زیاد بکنی و بیرون شهر داره چند تا شهر اطرافشون جای توریستی و اسکی و اینجور چیزا هم میبرن. خب حالا من یه 2 تا سوال داشتم. توی یکی از ولاگای همین همسفرهای شما که رفته بودن کره شمالی، من دیدم که میگفتش یه سری از این تولیدرها بهشون گفته بودن که کشورمون رو داره میبره به سمت اینکه 10 سال دیگه بشه بزرگترین اقتصاد دنیا و نمیدونم از همه سبقت بگیره و بعد همین صحبت‌های حالا پروپاگاندا. مثلا اینا همچین چیزایی رو مثلا به شما هم گفتن و حس می‌کردی خودش باورش داره یا اینکه مثلا مجبور بوده بگه؟ اگه همچین چیزی شنیدی. من نشیدم بگن که بزرگترین و اینا ادعا اینجوری داشته باشن، ولی میگفتن که ما به سمت پیشرفتیم. با چند تا از این تولیدرها که صحبت می‌کردم اشاره می‌کردن که یه سری ما مثلا مشکلاتی داریم و خب یه بخش خیلی اینم چون برای خود منم جالب بود، بحثای تاریخی و طولانی داره دیگه. کره اینجوری بوده که کره جنوبی خب کوه و اینا کمتر داره، حاصلخیز بوده و یه بخش خیلی زیادی از کشاورزی و چیزا رو آورده بودن سمت کره جنوبی. یه بخشی از تک و توک صنعتی و اینا هم چون کره شمالی چیزی نبوده آورده بودن سمت کره شمالی. بعد این جریان بعد این چیزی که اتفاق میفته، تحریم‌ها و اینا، عملاً کشاورزی که ندارن، اون تک و توک صنعتی هم که بوده اونم راهشو بستن. از نظر یعنی یه سری شرایط واقعا شرایطشون سخته، چون که مثلا نه شرایط کشاورزی داره کشورشون به اون صورت، همش کوه، اکثرا زمینای حاصلخیز ندارن. خودشون میگفتن که ما اقتصادی تحت فشاریم. چند تاشون که مثلا یه مقدار نشستیم حتی مثلا 1-2 ساعت با هم صحبت کردیم، زیاد حرفی نمیزدم که این برداشت خودشو داشته باشه، فکر کنم مثلا ایرانیام یه مقدار راحت‌تر باشه تا بیشتر بتونن باهاش صحبت بکنم. اون مثلا میگفت که ایران هم من شنیدم مثلا مثل ما تحریم، کشورهای دیگه نمیذارن پیشرفت بکنیم، اگه ما تحریم نباشیم مثلا اینجوریم، ولی ما تلاشمون رو داریم میکنیم مثلا پیشرفت بکنیم. یه چیزایش هم یاد ایران مینداخت که مثلا هی هر چی میشه شریم آقا ما نانو رو ترکوندیم، مثلا چیز عادی روزانه رو نداریم ولی چه مثلا نانو رو این کارو کردیم، موشک فرستادیم. اینا هم بعضی موقع یه سری چیزایی که مثلا حس می‌کردی که خب هیچ
تأثیری رو زندگی مثلا یهو میگفت آقا ما مثلا سیستم تسلیحاتیمون اینجوری، آمریکا از ما میترسه، ولی میدیدی مثلا همون فرد یه لباس درست حسابی برای پوشیدن نداره. احساس میکردم میدونن مشکلات رو، دیتا هم تا یه حدی دارن، نه خیلی بروز. یکی از این لیدرهای محلی که من صحبت میکردم گفت تو ایرانی و اینا با آمریکا بعدیم هر دو تا کشورامون، شما چرا از ما زیاد حمایت نمیکنید؟ چرا حتی سفر نمیایید اینجا؟ تو اولین ایرانی هستی که مثلا اومدید، چرا نمیایید اینا؟ بعد من خیلی نمیخواستم بیام بگم آقا ایرانی‌ها مثلا کاملا یه بخش عموم جامعه استفاده اونوریه، یعنی از سیستم شما مثلا طرفدار شاید حتی آمریکان و مثلا غربگران و نمیخواستم اینجوری بگم. هی سعی فکر کردم چی بگم، گفتم خب تو مدیا شاید اینجوری نوشته شده، اصلا فکر میکنن که سفر نمیشه اینجا اومد. بعد خیلی جالب بود که براش من گفت که مدیا یعنی کجا، گفتم مثلا اینترنت و اینا. بعد یکم فکر کرد، بعد تازه اینا فکر کن دستچین جامعه ان، طبقه اجتماعی ان که خیلی وصلن، انگار دیگه ذوب شده تو اون سیستم ان و مردم عادی تازه نیستن. من انتظار داشتم به یه چیزای حداقلی دست داشته باشن. بعد آقای برش بهم گفت که من تا حالا تو عمرم اینترنت ندیدم، چی می‌نویسن اونجا در مورد ما، چی نوشتن. یکم برای من جالب بود که ببین چقدر فرق، طرف با این همه شاید سن مثلا 33 تو عمرش اینترنت استفاده نکرده، نمیدونه اصلا اونجا چی می‌نویسن، چه اتفاق، هوش مصنوعی نمیدونه اصلا چیه اومده. بحث میشد. اون تور لیدر خارجیمون یه جایی مثلا براش گفت که بچه‌ها به ایشون توضیح، من به زبون ساده گفتم متوجه نمیشه، هوش مصنوعی با خیلی جملات ساده میتونید بگید که این چیه، چه تکنولوژیه. یعنی قشنگ سالها انگار عقبن و هیچ دیتایی چیزی ندارن. به خاطر همون هر چیزی که دولت بهشون میگه رو قبول میکنن. از نظر اقتصادی و شرایط و اینا فکر میکنن وضعشون خیلی هم بد نیست. بالاخره واقعیت‌های جامعه رو میبینن فقر هست، ولی فکر میکنن که خیلی دارن پیشرفت میکنن. فکر میکنن که مثلا آمریکا همه چی ول کرده، تنها دغدغش مثلا درگیری با کره شمالی، نمیدونه که اصلا تو محاسبات بین‌المللی اصلا خیلی جایی ندارن، یعنی کسی اصلا براش مهم نیستش. که حالا یه چیزایش خیلی شبیه ایران بود، صحبت می‌کردی باهاشون. آره واقعا غم انگیزه و غم انگیزتر این که اصلا معلوم نیست که زمانی برسه که این شرایط رفع بشه، کره جنوبی و شمالی دوباره با هم یکی بشن. اصلا هیچ کشوری براش مهم نیست که بیاد شرایط رو درست کنه. حالا چیزی که من میشنوم اینه که خود کره جنوبی الان دیگه خیلی علاقه نداره ترکیب شه، چون وقت باید کلی بودجه بذاره برای درست کردن کره شمالی. از اون طرف آمریکا نمیخواد این درست بشه چون بهونه داره که نیروی نظامی تو کره و ژاپن داشته باشه. یعنی همه انگار یه جوری از این شرایطی که کره شمالی داره یه بهره دارن میبرن و نمیذارن، نمیخوان اصلا تلاشی بکنن برای درست شدنش. دیگه اون بمب اتم داشتنش هم که دیگه شرایط رو بدتر و سخت‌تر کرد. خیلی واقعا ممنون برای شریک کردن همه ما توی تجربیاتت و واقعا یه جورایی ما هم باهات سفر کردیم به کره شمالی. صحبت آخری داری که بخوای به اشتراک بذاری با؟ نه نکته خاصی ندارم، فقط به نظرم نمیدونم با یکم ذهن باز، با دید اینی که فقط یه سفر بهش نگاه کنید و اگه علاقمند بودید به تاریخش، چه میدونم حتی بحث‌های سیاسیش، دوست دارید از نزدیک ببینید که یه سیستم کمونیستی مثلا از اون مسیر حرکت بکنه، خروجش چی میشه. مسیرش هم بازه، یعنی اینجوری نیستش که نشه سفر کرد. حالا احتمالاً یه چند ماه طول میکشه، حالا شاید یه سال، اینا به خاطر اونم بحث کرونا و اینا، ولی دوست داشتید میتونید هم سفر برید، از نزدیک ببینید، تجربه بکنید. یه بخشایش دردناکه، یه بخشایش که خب به حکومت و سیاستش ربطی نداره. این ایران دیگه مثلا بالاخره فرهنگش، بالاخره اونجا مردم دارن زندگی میکنن که شاید با این سیستم همراه نیستن. اون بخشش خودش خیلی جذابه، هزاران سال تاریخ و فرهنگ و تمدن رو مخصوصا وقتی ایزوله شده از نزدیک دیدنش تجربه جالبیه و امیدوارم خوشتون اومده باشه. مرسی از همه شما که تا آخر این ویدیو رو دیدید. یه ولاگ کاملا متفاوت با چیزایی که قبلا دیده بودیم. خودم به عنوان یه بیننده و شنونده این داستان خیلی برام جالب بود. امیدوارم برای شما هم مفید و آموزنده بوده باشه و بازم واقعا مرسی ازت که این وقت رو گذاشتی و اومدی و حسابی ما رو شریک کردی توی تجربه. یه ولاگی از خود فرانکفورت که داریم میگردیم و اولین باری هم هست که من میام فرانکفورت، اونم قراره به زودی پخش بشه. اگر هم هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. ولاگای کره جنوبی و ژاپن رو که تازگی گذاشتیم اونا رو هم اگه ندیدید پیشنهاد میکنم ببینید و در ادامه ولاگای آمریکا گردی، ایالات مختلف آمریکا و بعدش همین شهر فرانکفورت و همینجوری برنامه‌های مختلف در دور تا دور دنیا خواهیم داشت. تا ویدیوی بعد، بدرود.